تو به من بگو ما چیم؟ ویدیو کست. شما هم پادکستید هم ویدیو کستید. میشه کتاب صوتی هم باشیم حالا که داری همه تایتل 3 ساعت فقط میخوابی؟ 3 ساعت پادکست داری. تو برای اینکه یه برنامه رو میخوای ثابت با یه نفر ببری جلو، برای اینکه شیمیه کار بکنه باید با هم دیگه رفت و آمد داشته باشین. شما در مورد تمام اتفاقات روزمره هفته‌تون، اتفاقاتی که تو اجتماع افتاده، تو فضای مجازی افتاده، میتونی گپ بزنی دیگه. قشنگ 20 سال بعد یه آدم میتونه مراجعه کنه هفته مثلا 3 مرداد فلان اتفاق افتاده بود. آدم‌هایی با این تیپ، با این اطرافیان، با این بک‌گراند اجتماعی و اقتصادی درگیریاشون آره چنین چیزایی بوده. یه مهمون اومده، بعد من این مدلی بودم، من اصلا واقعا میخوام از این صندلی بلندشم برم، اصلا انرژیمون با هم دیگه نمیخوره، ولی مجبوری تا تهشو میگیری، اپیزودرم میدی بیرون. ببین من روم نمیشه به یارو بگم. مسخره میکردم، من میگفتم من این میشه یه آدمی نشسته یه جای پشت یکی واسه معلوم نی کیه چیه فلان بیسار اینا، یه چیزی بنویسه تو ناراحت چی، غیر ممکن. چقدر این حرفا از بیرون تو رو آروم آروم توی مسیر هلت میده و تو رو میتراشه از دو طرف. ممکنه تو به خاطر مخاطب یه سری نظریاتی که اصلا نظر واقعیت نباشه رو بیاری تو دل گفتگویی. نه من فکر کنم راجبش این تصمیمو گرفتم که حداقل خودم باشم، چون به هر حال اون اتفاق میفته، به هر حال تو کامنت منفی رو میگیری، هیت کامنت رو میگیری، طبیعتا هممون تو جمع رفیقامون یه حرفایی میزنیم که جلوی دوربین نمیزنیم، اونا رو دیگه نمیگم. بروسلی میگفت شبیه آب باش تو هر ظرفی میری. آره. پاشا اونه. یهو من میام مثلا میرم با سیما تیرانداز صحبت میکنم، اون میشه یه داستان دیگه. با امیر پارسا صحبت میکنم، اون کلا یه فاجعه به بار میاد. آره اون یه فاجعه به بار میاد. ولی سری آخریه رو میگی، حواشی اون رو نمیگی. آره امیر چجوری حواست به همه چی هست؟ کل فضای مدیای ایران یه 2 ساعت در روز داره میخوابه. حاجی کامنتای اون ویدیو اصلا به درک. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یه نکته رو یادآور بشم. این پرونده‌ای که دارید تماشا میکنید در مورد برنامه‌های گفتگو محور فارسی زبانه. برام دغدغه بود کسی که دوست داره وارد چنین فضایی بشه بتونه به یک جایی مراجعه کنه، ازش ایده بگیره. اگر خودتون علاقه دارید سمت ساخت پادکست گفتگو محور برید، اگر دور و برتون کسی هست که چنین علاقه‌ای داره، این محتوا به نظرم براش میتونه مفید باشه. بریم ببینیم با بچه‌ها در مورد چه چیزایی صحبت کردیم، بعد از اون میبینم. چطوری بچه‌ها؟ صحبت خوبی؟ تو چطوری؟ به کوزیکورن خوش اومدی. قیبونت دوباره. آره. آخرین بار من و تو کی صحبت کردیم؟ فکر کنم قبل جنگ بود. نه خیلی قبل تر از جنگ بود. جنگ رو معیارش نداره دیگه، همه چی رو میگن قبل جنگ دیگه. نه من فکر کنم 7-8 ماه پیش بود. بیشتر. ضبطمون رو داری میگی؟ آره نه صحبت تلفنی نه، ضبط رو دارم میگم. فکر کنم 8-9 ماه پیش بود. مهر بود اگر اشتباه نکنم. نه تو تابستون بود. آره تابستون پارسال. زود گذشت. ولی خیلی. چرا منو نگفتی تو اون برنامه؟ اون موقع هنوز خیلی درگیر. اون موقع به عنوان دوست پاشا مثلا مطرح بود، میتونستم اینجا باشم. آره. هر موقع تو با همین پارسا گرفتی، با پاشا هم گرفتی، ما خار داشتیم دیگه. وسطا حتما باید پابلیک می‌کردم اون. ای بابا. همین اپیزود نمی‌خوای توضیح بدی راجع به شرایطی که این اپیزود داره و فرق. الان اینجوریه که این اصلا ببخشید قبضه کدوم کنتوره. ماجرا اینه که الان شما درگیر عقاید 2 دلقکید. یه برنامه گفتگو محور هفتگی که در مورد اتفاقاتی که تو طول هفته افتاده میشید با هم درش گپ میزنید. تقریبا موزیکا رو مرور میکنید، اگر چیزی وایرال شده باشه توی فضای رسانه‌ای در موردش صحبت میکنید، یه سری موضوعات اتفاق افتاده ذهنتون درگیر شده. دقیقاً اینجوریه. برای من جذاب بود بیایم بشینیم با هم صحبت کنیم. مثلا یه سری تجربیات هم سر پلنت پاشا داره که میتونه اونها یه ذهنیتی هم به خود من، هم به هر کسی که داره میبینه و میشنوه بده برای یه برنامه گفتگو محور که 2 تا میزبان ثابت داره که این 2 با هم در مورد روزمرهشون دارن صحبت میکنن. سوال اول، چرا دوباره یه برنامه این چنینی؟ ببین ناخودآگاه خیلی هم مخاطبا حقم دارن. خب اینو با پلنت مقایسه میکنن. یعنی همین الان اولین سوال انگار مثلا پلنتیه که به جای کامبیز بهراده. خب این اتفاق نباید، یعنی این نباید تو ذهن
بیاد. میدونم طبیعیه که میاد، حالا دلیل این که چرا و این که نباید بیاد و الان تو این توضیح بهت میگم. ببین من از اول، یعنی من سومین ویدیوی چنلم، اگه واقعا اشتباه نکنم واقعا سومین ویدیو چنلم که اتفاقا با امیر پارساست، پادکسته. با دوستم نشستم دارم راجع به روزمره‌ام صحبت میکنم. یعنی این چیزیه که من دوستش داشتم، همیشه برای من این بوده. حالا اون موقع اسم اون برنامه واکی تاکی بود، 4 تا از دوستان بودن و با هر کدوم اون تمی که ربط داشت با فؤاد راجع به فیلم صحبت می‌کردیم، با کیارش راجع به داستانای دیوار خوشگله بود، درست میگن؟ نه اون اصلا دیگه چی بود که بعد اونا آدمای مثلا شناخته شده می اومدن که مهمون متنوع بود، فرق می‌کرد. واکی تاکی در ماه 4 تا قسمت هر هفته می اومد، یعنی هفته یه دونه می اومد که تو ماهش می‌کرد 4 قسمت و 4 تا رنگ داشت. رنگ قرمز برای داستان‌های اجتماعی بود که با امیر پارسا می‌گرفتیم. رنگ سفید با یکی از دوستام ستاره بود که راجع به روابط دختر پسر می‌گرفتیم. ببین این الان باز همون چیزیه که الان بزرگ شده مثلا یه قسمتی از عقاید و دلقک و توی حالا از ساید من توی پلنت هم بود. یه بخشش راجع به داستان‌های ماوراءالطبیعه و دارک و اینا که من یکی از علاقه‌های شخصیم بود، با کیارش یکی دیگه دوستام می‌گرفتیم و یه بخشش هم راجع به فیلم بود. حالا تو اگه همه اینا رو بیای با هم دیگه جمع بکنی و از اون پاشای 26 ساله بگیریش، پاشا رو هم یه ذره بزرگش کنی، از ساید من باز میگم، نمیخوام کلیت برنامه رو بگم، میشه حرفایی که الان دارم تو عقاید و دلقک میزنم. یعنی همون پاشا است که سومین ویدیو چنلش رو گذاشته. حالا از ساید خودم اینا رو بردم، فقط 5 سال بزرگتر شده تو تجربه برنامه‌سازی هم جنس برنامه متفاوته. حالا الان بهراد خودش توضیح میده. ببین ما دیگه برنامه‌مون یه ذره سمت موزیکش بیشتر شده به خاطر اینکه علاقه جفت ما اینه. توی پلنت خب کامبیز اون داستان سای فای، میدونی قشنگ این فیلم بود دیگه، ژانرش سای فای بود کامبیز. من یهو ژانر مثلا شاید موزیکال بودم و اینا، و اعترافم بکنم خب این تصادفش خیلی جذابه. یعنی دوتا دنیای مختلفه. اینجا یه ذره متمرکز تریم، یعنی بیشتر توی سایدیم، ولی خب دعوای خودمون هم داریم دیگه، یه سری اختلاف نظره که هست. فکر کنم جواب چرا این میشه. یه مسیر طبیعی رو طی کرده، کاری که داشتی من بوده از اول جدا جدا انجام میدادی، حالا یه کاسش کردی. خب سوال اینه که چرا با بری سمت این که با یه میزبان ثابت این کار رو انجام بدی؟ چرا واقعا چیکار من داشتم سنگمو میفروختم. یه چیز دیگه اینم نکته جالبیه. این که اصلا آشنایی شما چجوری بوده؟ اینو بگیم بعد ببینیم چرا مثلا رسید به این خیلی بامزه است. ما یه آشنای مشترکی داشتیم، همدیگه رو که نمیشن دورا دور، شاید مثلا دوستای مشترک و فلان اینا. این آشنای مشترکی یه روزی اومد به من گفتش که من یه دوستی داره یه فیلم کوتاه نسبتا ترسناک درست میکنه 2017. یه آدمی رو لازم داره که یه دونه تتوی خاص روی دستش داشته باشه که تو این فیلم اون موقع فقط این تتوی جغده بود، همین یه دونه بود. خیلی بیسیکه، خیلی اصلا لوگوی معروفیه، مال دریک، اصلا همه دنیا میشناسنش فلان اینا. بعد گفتش بعد سرت هم تو فیلم نیست. این که خب یه ذره برخورنده بود دیگه. یعنی مثلا اگه میگفتم به خاطر چهرهت انتخابت کردیم، نمیدونم تو توانایی بازیگری چیزی میبینیم، ما عشق برنامه خدا خواسته اون موقع هم شوخیه رو دارم. مثلا من اینجوری بودم، رسیدم به بهراد مثلا اینجوری بودم، خب تتوش خوبه. بعد اون یکی دوستم میگه خب میخوای صورتش هم ببین. گفتم نه این همین با این تتو اوکی، همینو بده ببریم. آره با همینم اوکی، خیلی واسنش بگرده وگرنه چیزای بالاتر پیدا می‌کنه. مثلا دو تا دوست اون ورترش سر درسای تتو خوشگله، این رنگش هم رفته بود تو ترکیه، یارو کرده بود تو پاچم اینو. هیچی، خلاصه ما عشق برنامه و بیکار و جوون پاشدیم رفتیم و اون فیلم رو گرفتیم. خیلی هم تجربه خنده‌داری شد. یه صحنه با من رو زمین می‌کشیدن که 100 دفعه خندیدیم. نقش جنازه بازی کردی؟ نقش یه آدمی که در آخر میمیره و یه نویسنده‌ای بود که فیلم مرگش رو براش فرستادن. خب و براش عجیبه دیگه، خب این من که هستم این چیه فلان و اینا. بعد دیگه حالا یه فرآیند طولانی داشت اون یه روز و اینو باید بفروشیمش. این فیلم رو جدی باید یه جایی بذاریم، یه چیزی ازش در بی‌نظیره حسین. بعد ماشینم ولستر زرد تو فیلم ترسناک من ولستر زرد به این دارم. کاراکتره یه بلیزر خسته مثلا میاد مثلا تو یه جایی مثلا با ولستر زرد میاد میره توی خونه تو سعادت آباد. اصلا اینو احتمالاً کسی نمیکشه اصلا دنبال این. آره بعد تجربه تلخی بود، شکست خورده بود و اینا، ولی ما دیگه آره از اینجا رفاقت شروع شد و همینجوری رفت شد. خب این اکیپ دوستای خودش رو داشت از بچگی، من اکیپ دوستای خودم داشتم، ولی دیدیم که علایق مشترک زیاده و فلان و بیسار و رفت و اونجا رابطه من چند دفعه رفتم پیشش و فلان و اینا، دیدیم چیزای مشترک زیاد داریم دیگه، ولی فکر نمی‌کنم هیچ وقت این فشار رو ارتباط خاصی شکل بگیره که برنامه ثابت. یعنی قبلش مثلا یه جنس رابطه دوستی عمیقی شکل میگیره. به نظر من آره.
نمیدونم حالا. ببین اون سواله که پرسیدی اگه بخوام بهت بگم که گفتی حالا چرا باید با یک نفر ثابت این اتفاق بیفته، به خاطر اینکه ما ویدیو اولمون که عقاید دو دلقک نبود، خب ما می اومدیم هی با هم ویدیو میگرفتیم و این مخاطبه خیلی بیکاتا رو میگرفتیم، یه سری ویدیو چالنجی رپ و اینا داشتیم، رپ و اینا. بعد خب مخاطب حال میکرد با این، ما میدونستیم این شیمیه داره جواب میده، آدمام دوست دارن و خودمون هم داره بهمون خوش میگذره. این بیکات اصلا درست کردنش می دکمه میزنی میگیره. خب ولی انقدر اون لحظه واقعی بود و ما از ته دل میخندیدیم و بهمون خوش میگذشت که عین اون انرژی به مخاطبه میرسید. برای همین گفتیم بیایم اینو بکنیم یه برنامه هفتگی ولی با یه برنامه ریزی. حالا خیلی‌ها این برنامه ریزی رو اصلا دوست ندارن، یعنی میگن اون بیکاته خیلی باحال بود که شما می اومدین درگیر مثلا زرق و برق نمیشدین و حالا مثلا 3 تا دوربین باشه. میفهمم این واقعی بود دیگه، مثلا الان نبود فیک باشه با هم دیگه هم حال نکنیم بشینیم به زور هفته ای اپیزود بگیریم بعد من برم به کارم این بره به کار، من فوش حالا نخوام بدم به دلایلی این بخواد منو ای بوق بزنه، اون که خودش اصلا یه مراسم و من هر روز سعی کنم شبیه کامبیز باشم، برم لنز میخوام بخرم و موامو میخوام سفید کنم و بدبختی داریم سفر برم و فلان، پول نیست اصلا. مراسم اینجوری. از ساید تو چه مدلیه؟ من در جواب سوالت این رفاقت هست که چیزش میکنه دیگه. حالا الان ما هم که دیدی ول نمیکنه این رفاقت میبره جلو کارو، یعنی واقعا اون موقعی که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم راجع به این موضوعا انگار واقعا مثلا پاشا اومده خونه من یا من رفتم خونه پاشا، داریم هنگ اوت میکنیم، فقط دوربین روشنه، اینجوریه. برای همین به خودمون حال میده، طبیعتا انرژیش به مخاطبم منتقل میشه. خب یه برنامه از این جنس مخاطب خیلی بیشتر و عمیق‌تر میزبانا رو داره میشناسه، چون هر کدومتون دارید در مورد موضوعات مختلف عقاید خودتون رو میگید، هر چیز به ذهنتون میرسه رو با هم دیگه در موردش صحبت میکنید. بعد از اونور ممکنه چالشی هم باشه دیگه، نظر تو رو مثلا پاشا دوست نداشته باشه، از اونور همینطور. خیلی اتفاقات پویا و زنده ایه، یعنی دیالوگیه که واقعی داره اتفاق میفته و آدم‌ها دقیق‌تر و عمیق‌تر شما رو میشناسن. ارتباطی که مخاطب باهاتون میگیره از چه جنسه؟ تا حالا بازخوردی داشتید؟ حالا تو مخصوصا تازه هم شروع کردی جدیده، از چه جنسه؟ ببین واقعیتش اولا که خب بیس آدینس یعنی کل آدینس پاشان که دارن منو مثلا قبول میکنن توی اون قابه، خب برای همین همه کاسه کوزا معمولا سر من میشه. یعنی اگر موضوعی هستش که سرش مخالفیم همه اینجوریان که گو نخور، بذار اونی که اومدیم ببینیمش حرفشو بزن. این خودش یه چالشه. یعنی حتی به تو هم میگن چرا انقدر حرف میزنی؟ اینو به من زیاد میگه که توی یه برنامه‌ای که توی پلتفرم خودته اظهار نظر. ببین مثلا برنامه رو طرف داره میاد تو چنل من، اسم چنل منه میبینه، بعد اگر بهراد با من مخالفه، حالا نه که طرف نظر شخصی خودش رو نداشته باشه، ولی اگه یه گره‌ای بین ما افتاده ناخودآگاه، چون اون مثلا 5 سال 6 ساله داره منو دنبال میکنه، احتمالاً ته دلش دوست داره تو این دعوای من برندشم، احتمالاً اینه. ولی مسئله اصلی اینه که ما اصلا دوربینم وقتی خاموشه اینو داریم، یعنی ما مثلا خیلی دعوا داریم واقعا مثلا یه تهران اصفهان ما مثلا تو ماشین یه بحث رندوم با هم دیگه داریم و برای من خودم به شخص احساس میکنم آوردن این داستان جلوی تصویر باحاله، ولی یه ذره دارم میفهمم که یه ذره مخاطب شاید استرسیشه یا مثلا حالش گرفته شه که 2 نفر آدم هی دارن با هم بحث میکنن، یعنی اینم حق میدم. یکی از دوستام چند روز پیش کامنت جالبی داد، گفت حاجی وقتی با پاشا داری بحث میکنی انقدر سفتم پای حرفت وای میسی منطقا سرت نمیشه، یاد بحث‌های قدیمی خودمون با هم دیگه میافتم، دوباره از اول اعصابم خورد میشه. یه جایی مثلا ول کن، در صورتی که من واقعا دارم راجع به موضوع باش بحث میکنم، یعنی جوری نیست که از قصد ول نکنم. ولی بیرون هر برخوردی که من داشتم بیرون خیلی باحال بوده، خیلی باحال بوده. بعد میگم چون برای من جدیدم هست، جذابیت داره هنوز، باحال دیگه. وقتی میبینی آدما باهات حال میکنن خیلی چیز باحالیه، چون شناخت کامل‌تر میشه، ارتباط عمیق‌تری هم باهاتون. آره اصلا یه چیزایی راجع به خودم بهم میگن که مثلا فکر نمی‌کنم کسی آدم غریبه‌ای بدونه. آره این نگران کننده نیست برات؟ لحاظ پرایوسی که داری چند تا اتفاق نگران کننده افتاد فقط راجع به محل زندگیم. یه مثلا دایرکت اومد که دم سوپر فلان مثلا با ماشین فلان نمیدونم یه پنجره خونه من داره زیاد ویدیو دمش گرفتیم. آره این که ویو فلان خیابونه فلان. بعد چون توی فضای رپ هم ما زیاد خوب اظهار نظر میکنیم، فضای رپ هم فضای یه ذره چیزی دیگه خشنیه. همین ویدیوئه که تو قسمت آخرش اینو کلیپ کن سیاه‌سفیدش کن جدی، چون همین روزا یکی از این رپرای پارکی با چی
با شاش من نمیدونم اینجا چقدر میتونم راحت باشم. چرا با شاش نمیدونم مؤدبانه تا این چیزی که به ذهنم رسید الان. ببین ما آزادی بیان یا همون که نظر واقعیمون رو بخوایم بگیم انقدر همیشه درگیر سانسور شدیم که من خودم متوجهش میشم. این ویدیو احتمالاً مثلا خیلی وقت بعد الان میاد و ما بین این اپیزود تا اپیزود قبلی کلی عقاید دو دلقک گرفتیم. خب ما حالا تو این اپیزودی که می‌خوایم بگیریم یکی از بحثایی که می‌خوایم ببریم جلو که چقدر این حرفا از بیرون تو رو آروم آروم توی مسیر هلت میده و تو رو میتراشه از دو طرف. خب ببین تو اول مثلا کلی ناهماهنگی داری که آدما دارن با اونا حال میکنن. اگه فرض کنی یه توپی هستی که خیلی متقارن نیست، این میاد یهو تو فضا آقا این چقدر باحاله، اینو چقدر تیز گفت، اینو چقدر فلان، بعد انقدر این سیغل میخوره، انقدر چیز میشه تا میشه اون توپ گرده. خب خودش اینو حس کرده. ببین روز اول به عنوان یک مهمون این نظر مخاطب روش تاثیر میذاره که میگی سیغل میخوره، در صورتی که فکر میکردم 100 سال سیاه این اتفاق نمیفته. یعنی برای خودم دیالوگ هی اتفاق میفته بین خودتون دوتا. نظر مخاطب خیلی من فکر میکردم واقعا دیدگاهم نسبت به خودم این بود که یه آدم بیخیالی هم که صرفا دارم یه کار تفریحی میکنم که از توش کانتنت در میاد و هیچ وقت یه چیزی مثل کامنت روم تاثیر نمیذاره. انقدر دارم فشار میخورم حسین، انقدر دارم فشار میخورم. میدونی چرا؟ بخاطر یه بار تو دقیقاً راجعش حرف زدیم قبل از این که من چنل خودم رو باز کنم و آفیشالی بیام توی این فضا، همه اینجوری بودن که وای این پسر چه بامزه است، چه خوب فوش میده، ما 4 تا فوش ازش یاد میگیریم، نمیدونم وای این کامنت مثلا زن ستیزانش چقدر مثلا بامزه بود فلان اینا. کات لحظه‌ای که من آفیشالی وارد این فضا شدم همه کامنت ها نمیدونم زن ستیزو که باید پدرشو فلان کرد. اینو نه ببین الان اصلا همین الان داری این ژانر رو میگی، مخاطب جدید میبینه دقیقاً این دوتا رو الان محکوم میکنه، ولی الان من باید درستش کنم چون یکیش اینه که تو میگی کامنت های خب نه دیگه الان تو احتمالاً ما موافقی تو این قضیه. تو وقتی میگی کامنت های زن ستیزانش چقدر فلان بود، این مثال شاید مثال غلطی میگه خب تو اصلا بیخود میکنی زن ستیزی. آره نه. در صورتی که شوخی‌ها منظورم این نبوده. مثلا تو یه شوخی داری مثلا با یکی از دوستای ما میکنی که مخاطب تو اون لحظه با اون شوخی اصلا اوکیه، چون اگر بد باشه که اینو تو همون یه ویدیو رندش میکنن، میگن آقا این اصلا عجب آدم بیشوریه تو این ویدیو هست. یعنی عمده مخاطبا با این قضیه به طور پیش‌فرض اوکی بودن، با شوخی‌ها ردیف بودن. اگه مثلا فوش میداده یا مثلا همون مدل ادبیات خودش صحبت میکرد گفتم آقا این چه باحاله، با نمکه. وقتی زیاد این تکرار میشه انگار یهو ترش میشه برای طرف. بعد برای همین تو هی باید بیای داستانای دیگه به این قضیه اضافه بکنی. یعنی دیگه مجبور میشه ناخودآگاه تو ذهنش یهو یه کامنتی که داره میده رو اون کامنتر بعد همون مخاطب باز میاد گیر میده. بهراد چرا احساس میکنیم یه ذره داره فلان میشه. یعنی یه بار که تغییر کردی ناخودآگاه دوباره همون تغییره رو محکوم میکنن. یعنی اول این بود که چه بامزه فوش میده، بعد این شد که حالا به زور میخواد تو هر جمله یه فوش بگنجونه، بعد این شد که ما بهراد بدون فوشو که نمیخوایم. بعد تو روانی میشی. آره میبینی سرم داره حسین. اون لبه های تیزو سیغل میده، بعد میگه چرا سیغل خورد. خب الان نکته اینه که تو باید کدومو ببری جلو. ممکنه تو به خاطر مخاطب یه سری نظریاتی که اصلا نظر واقعیت نباشه رو بیاری تو دل گفتگویی. نه ممکنه خودتو ناخودآگاه یه ذره تغییر بدی، ولی من فکر کنم راجبش این تصمیمو گرفتم که حداقل خودم باشم، چون به هر حال اون اتفاق میفته. به هر حال تو کامنت منفی رو میگیری، هیت کامنت رو میگیری. تصمیم گرفتم خودم باشم با همون ادبیاتی که دارم و همون نظرایی که دارم تا جایی که میتونم بدون سانسور. طبیعتا هممون تو جمع رفیقامون یه حرفایی میزنیم که جلوی دوربین نمیزنیم، اونا رو دیگه نمیگم، ولی ادبیات خودم بدون سانسور فعلا تصمیمم تا کامنت بعدی ببینیم. تو چی تو طولانی مدت هم اینو تجربه کردی؟ تو تغییری اتفاق ما قبلا راجع به رد لاین و اینا صحبت کردیم. بله. تو ببین اون پاشایی که تو رد لاین بود میشد مثل بهرادی که هر از گاهی میومد یه ویدیو میگرفت. من اصلا یه حرفایی تو رد لاین دارم میزنم که من همین سنتم بوده. نه حالا اختصاص سن فقط نمیذارمش. خب یعنی میگم انقدر تو فضای مدیا ماجرای اون سیغله به وجود اومد که گفتم این آخه اصلا نمیشه. اون موقع کامنت منفی نمیگرفت رد لاین. بالاخره وچه هم بود دیگه. یه ذره من یادم مثلا یه خاطره تعریف کردی که معلمای فیلمسازی پیغام میاد مثلا میگه آقا یهو این چه وضعیه فلانه، بعد اینا خب آروم آروم همون سیغله است دیگه. بعد تو میای میرسی به یه فضایی که اوکی شوخیه رو میکنی، اگه بد دهنه مثلا بد دهن بازی قرار در بیاری ولی مثلا به جاش یه ذره حواست هست. مثلا بهراد آخه کارش واقعا این نیست که، یعنی فول تایم جابش یه چیز دیگه است. میاد هر از گاهی تو یوتیوب این کارو انجام میده. من چون کل تمرکزم تو اینه، الان مثلا 6 سال تو مدیا هم
میدونم که همون لحظه‌ای که یه چیزی این داره اون لحظه میگه این چه تبعاتی برای خودش داره. ببین برای من که فرقی نداره، یه حرفو این داره میزنه تهش هم میام فوششو به خودش میدم. یه وسط گفتگو کارگردانی هم داری می‌کنی؟ نه یهو مثلا این مدلی هم مثلا با شوخی و خنده و اینا هست تو ویدیو دیگه، اینا رو کات نکردیم. اینجا که آقا اینا ولش، یه جایی میگه بشین اونجا واقعا جدی داره میگه واسه جنبه طنز ویدیو نیست، داره میگه اینی که میخوای بگی رو نگو الان قشنگ. آره ولی روی هم رفته من چیز منفی هنوز اونقدر وجهه منفی از این قضیه رو ندیدم. این خیلی بیشتر باش مواجه شد. نه عمدتاً ببین ما نسبت به کانتنت یه مقدار تیزی که داریم، تیزم حالا نمیخوام بگم اما تیز نیست، ولی انقدر بی فیلتری که داریم درست میکنیم شاید خیلی بیشتر از این باید هیت میگرفتیم. خب نسبت به اون چیزی که استاندارد تو ذهن ما خیلی کمتره. اگه یهو تمام وفادار خودت پیدا کردی. آره یه نکته اصلا خودتو اگه اشتباه نکنم تعریف کردی، گفتی این که میبینی مثلا یه مخاطب یه هوی میاد هیت میده بهت، ممکنه مخاطب تو نباشه، رندوم دیدت تو. آره دفعه اول به خاطر اینکه محتوای تو وایرال شده باهات مواجه شده داره میاد دریوری میگه. فکر نکنم تو دیگه از اون جنس باشی. تو یه کامیونیتی خیلی قدیمی با شناخت مفصل روی خودت داری دیگه، اونا فکر نکنم دیگه خیلی بهت گیر میدن. یا این اونا بعضی موقع گیرای دلسوزانه میدن که میفهمم. یعنی مثلا میاد یه گیری میده، مثلا من میدونم اگه طرف میاد به من گیر میده که گیر نیست، یعنی انتقاد میکنه که تو اومدی تهران اومدی ایران توقع داشتیم یه کارهای خیلی باحالتر و گسترده تر بکنی، چرا باز داری همون کارهایی میکنی که تو ترکیه هم داشتی میکردی. ببین این گیره رو داره میده، ولی این یه گیره اینه برادرمه یا این خواهرمه که اگه الان من واقعا اینا بودن تو خونه احتمالاً این گیره رو یکی از اعضای خانواده‌ام بهم میداد، میدونی؟ بعد این گیره بهم حال میده و منو تکون میده. یعنی اینجوری هم که خب اوکی راست میگه، اینا رو اوکی هم باش، ولی دیگه یه چیزای اینجوری هم نکن دیگه، این کارو دیگه. گیرت مسخره است. مثلا دیروز یه مثال دیگه مثلا تو ویدیو زدیم، تو ویدیو مثال زدیم که آقا رپو با بلاگرها مقایسه کردیم که آقا بلاگرها بلاگرای زنو دارن جهانی میکنن، چرا مثلا ما دستاوردمون شده تک ناینی که فقط با یاس بوده. بعد یارو اومده اون زیر کامنت گذاشته خب چیکار کنه یاس بره با سلنا گومز یه ویدیو بگیره، اصلا نفهمیده موضوع رو، بعد سر این قضیه داره ما رو هیت میکنه، سر چیزی که اصلا اشتباه متوجه شده. ما داریم دوتا ژانر مختلف رو با هم مقایسه میکنیم، تو اصلا یهو قیمه و ماستوقاتی، ما اصلا حرفمون این نیست. اینا اذیتم میکنه. یه ذره آره تمرکز هم نیست دیگه. راجع به اینم حرف زدیم. واقعا مثلا اکثر موقعی که داری یه کانتنت طولانی مثل کانتنت ما رو می‌بینی یه گوشی چک می‌کنی، نمیدونم حواس 2 دقیقه پرت فلان چیز میشه، ممکنه واقعا سوء برداشت بکنی از یه بحثی. من دوست دختر خودم راجع به این حرفو دیروز زنگ زد، گفت آقا برای چی میگی من درگیر اینستاگرام نیستم، همه درگیر اینستاگرامن، تو که همش سر تو گوشیته. گفتم آقا هممون به خدا دعوامون شده سر این موضوع. این یه ژانر جدید از دعواها، یعنی یه حرفی رو تو پادکست بزنی دوست دخترت بگه تو اینو نگفتی بعد سر این دعواتون بشه. خب لایو بیا با هم دیگه پادکست زندگی اینم داستانیه. اینو یکی دیگه دوستان داشتن میمردن خنده همونجوری که ما بحث می‌کردیم. این نکته جالبی رو دارید میگه در مورد همین که چون جنسش جنس سرگرمیه و قرار زمانه رو پر کنه با تمرکز نمیبینه، برای ممکنه دوچار سوء برداشت بشه و از اون ور آره فشارش رو بذاره روی شما دوتا. پاشه اشاره‌ای داشت که تو اصلا بک‌گراندت یه چیز دیگه یه و تازه وارد فضای رسانه‌ای و کار پادکست و این داستانا شدی. چیکار می‌کردی؟ چرا اصلا رسید به این نقطه؟ ببین کرم اینترنت حال کارم رو بگم، من مدیر فروش یه کارخونه سنگم توی شمس آباد تهران. چوسی نباشه مثلا جزو 3-4 تا کارخونه اصلی سنگ ایرانه، یعنی صنعت سنگ ایران مثلا رو 3-4 تا میچرخه، یکیش ماییم. اصلا اون فضا کجا، سر و کله زدن با سازنده و من محیط صنعتی و فلان و کار و بیزنس و چه کمک و فلان و اینا کجا، این فضا کجا. ولی کرم اینترتینمنت رو از بچگی من داشتم. من تو فضای رپ فارسی خب فعالیت میکردم، آهنگ میخوندم، رپر بودم، شاعرم، مینویسم برای آرتیستا، برای خودم مینوشتم و فلان اینا. خلاصه همیشه کرم این داستان یه کار اینجوری کردن رو داشتم تا دیگه این اتفاق ویدیوهای رندوم با پاشا افتاد. فیدبکش واقعا باحال بود. فیدبک رو فقط از کامیونیتی، فقط از کامیونیتی پاشا، ولی جالبش اطرافیان چی؟ دوستان، آشنایان؟ اطرافیان هم فیدبکشون مثبت بود همه. یعنی من اصلا فکر نمی‌کردم مثلا با دوربین خوب داره در اوکی آره مثلا یه جایی میرفتیم دوستای نزدیک خودم که حتی کریر موزیک منو دنبال نمی‌کردن میومدن راجع به ویدیوها صحبت می‌کردن. میدونی چرا میگم؟ واسه حرفت پرانتز بدم. ببین معمولا دوستات، اینو یه بارم قبلا گفتم، اونقدر
ساپورتت نمیکنن. نه اینکه مثلا یارو پدر کشتگی باد داره، اینجوریه که اینکه رفیقمه حالا دیگه اوک خبری نیست. خب ولی وقتی یهو مثلا دیروز یکی از دوستامون رو میبینیم یهو کامنت میده که آقا من فقط دارم ویدیوهای شما رو میبینم، یا مثلا میری یهو بهراد میبینه براش عکس میفرستن که همون لحظه که پادکست اومده دوستای نزدیکش دارن ویدیو رو میبینن، این دیگه اون یعنی ته قضیه است. یعنی اونایی که اصلا فکرشو نمی‌کنی، مثلا یارو هم میبینه برات نمیفرسته. میدونی من اصلا خودم یاد میگیرم از این قضیه که اگه دارم اون لحظه کاری که از دوستام موزیکشو گوش میدم یا مثلا ویدیوشو میبینم یه عکس براش بفرستم یا مثلا یه انرژی باحال بهش بدم، مثل که اگه داره رو من کار میکنه خب برعکسش هم کار میکنه. بهترین حس دنیاست واقعا. من کسایی که مسخرم میکردن بابت کار موزیک بعد این قضیه رو ساپورت میکردن در صورتی که کارم نبود، فقط تو ویدیوهای رندوم با پاشا میومدن. همینجوری کم کم حرف زدیم و راجع به شوخی کردیم. رو به کار اصلی که داری انجام میدی یه چالش به وجود میاره، کمتر جدیت بگیرن یا مثلا رندوم مشتری که اونور داری ویدیو این تجربه داره. این که محتوای خوابم من حالا خدا رو شکر شانسی که دارم کارفرمام رئیسم، اولا که خب فامیل خیلی نزدیکیم، دوم خیلی آدم باحالیه و جوونه و اصلا حال میکنه با این کارا. ولی اون طرف قضیه اصلا دوست ندارم تو اون فضا به این تصویر شناخته بشم و ناخودآگاه این اتفاق میفته. مثلا یکی از همکارا یا یه مشتری فلانی چیزی وقتی این حرفا رو شنیده من دیگه نمیتونم بهش بگم چک تو یا تا فلان تاریخ ثبت کنی یا مثلا میرم برگشت میزنم یا مثلا آره از اینجور داستیا رو مثلا 3000 متر نمای یه ساختمونی توی مثلا الهیه رو بیاد به من اعتماد کنه که مثلا این طرف دارم این حرفا رو میزنم. این چالششه و نگرانش هم هستم تا یه حدودی، ولی خب ریسکشو برداشتم به خاطر اینکه حس خوبی بهم میده. فعلا چیکار دارید میکنید که مخاطب رو نگه دارید؟ حرفشون تسلیم میشیم دی، من کمتر فوش میدم. ببین من اومدن ایرانم یه خوبی که داشت این بودش که دیگه خیلی سر و کله داری میزنی واقعا با مخاطب. یعنی مثلا میگم اون رو نشستیم کافه یا اون بغل بیرون نمیاد. چرا؟ یه ذره جدیدن. چرا جدیدن اتفاقا خیلی اتفاق افتاده. مثلا تئاتر میرم میبینم، بعد یهو سوسکی یه جا میگم مثلا تئاتر که دارم میرم میبینم چیه، همون لحظه یهو 2 نفرم میان تو همون تئاتر، یهو بعد تئاتر راجع به اونجا صحبت میکنیم و اینا. خب این خیلی باحاله برام. این اتفاق باعث شد که بیشتر تو جامعه باشم و خیلی وقتی نزدیکتری موضوعای جدیدتر و ملموستری داری برای صحبت کردن و احساس میکنم این مدلی میشه که مخاطب با خودش میگه خب پاشایی که دارم دنبالش میکنم که الان بین ما داره زندگی میکنه تو تهران، بذار ببینیم راجع به این اتفاقی که الان تو تهران افتاده و خودش داره حسش میکنه، مثلا راجع به بی آبی، بی برقی فلان، که اینم اون یوتیوبریه که من 5 ساله دارم دنبالش میکنم الان اینجا گیر کرده، حسش چیه؟ با ما دیگه الان همزاد پنداریش بالاتر رفته. به نظر من روح پادکستر رو یعنی زنده تر میکنه. حالا مخصوصا این که حالا ما با شوخی و اینا میایم یه سری از چیزا رو میگیم که هم حالا نمیخوام بگم اجتماعی پادکستمون اصلا ادعایی اینو ندارم، همین لایف استایل خودمون رو داریم میگیم، چالشایی که باش سر و کله داریم میزنیم، ترافیک، گرما، فلان اینا، این به مخاطب میچسبه دیگه. یعنی احساس نزدیکی بیشتر داره دیگه، این مسائلیه که خودش داره درگیرشه. تو پلنت هم تقریبا همین بود. ولی پلنت دیگه راجبه وضعیت اینجا نبود. همه چی تمرکز مثلا یه اومدم راجبه پارک بانه که توی مثلا اورتاکوی جلو من گرفتم سوال میگم که مثلا برای کسی مهم نیست این اتفاق. حالا من با یه ذره سرانه مطالعه سالانه‌مو ببرم بالاتر که بتونم راجع به موضوعاتم صحبت کنم. ولی یه سوال حالا من تو بپرسم، تو به نظرت ما پادکستیم؟ چون میبینم خیلی صحبت می‌کنی راجع به اینکه کی پادکسته. این خوبی بود. شما پادکست. تو به من بگو ما چیم؟ ویدیوکست. شما هم پادکستید هم ویدیوکستید. واقعا میشه کتاب صوتی هم باشیم حالا که داری همین تایتل اونجا دیگه دست تو داره. آره آقا پس دیگه از جاج آفیشال این قضیه شنیدیم که ما من خودم نمیدونم چی بهش بگم. آخه من هیچ وقت مثلا من خودم شخصا هیچ وقت تو هیچ کدوم از چیزا اسم پادکست نذاشتم روش. یعنی ما پلنت هیچ جا نگفتیم پادکسته. بذار بگم یه نکته جالبی که وجود داره علاوه ژانری بخوای بررسی کنی، ما برنامه‌هایی که 2 میزبان ثابت داره تا دلت بخواد داریم. مثلا یکی از جذاب تریناش که احتمالاً تو اپیزود بعدی کارت صدا معرفی کنم، My Favorite Murder یا Murderers، یادم نمیاد، MFM بهش میگفتن. 2 خانوم میزباناش بودن، هر دو عاشق ترو کرایم، بحثای جنایی، اومده بودن. 2016 لانچ شد پروژه، هنوزم ادامه داره، بالای 1000 تا اپیزود تا حالا منتشر کردن تو این 8-9 سال. ان شاءالله شما دیدی. بعد نکته جذابش چیه؟ اومده بودن تا قبل
اینکه این پروژه رو استارت بزنن، ژانر ترو کرایم کاملا جدی و وحشتناک بود. صدا سازی، فضا سازی، اینا اومدن طنز و چاشنیش کردن. یعنی 2 تا ژانر مختلف رو با هم ترکیب کردن. یه برنامه اینطوری میشینن در مورد پرونده‌های جنایی صحبت میکنن. یه جاهایی مثلا اشتباهات قاتله رو یا حتی مقتوله رو مسخره میکنن. تو هم ارتباط عمیق با هر دوشون داری برقرار میکنی، هم این که سرگرمت کرده دیگه. کانتنت خوبیه این، من خیلی دوست دارم اینو بشنوم. خیلی از این جنس که زیاد داریم. مثلا داریم در مورد رابطه، 2 تا میزبان ثابت میشینن صحبت میکنن، مهمون دعوت میکنن. شوخی توی ترو کرایم خیلی ترکیب باحالی بود به نظر من. خیلی اصلا ببین شوخی صرف هم نی، یه جایی میبره سمت انسان روست کردن و یه جوری مسخره میکنه تو اصلا شوکه میشی. ببین حالا اینو گفتی، من یه ریلز یکی از دوستان برام فرستاد، نمیدونم از این پادکست طولانیه یا فقط در حد ریلزه، ولی ستاپ پادکسته. یه پسر است اولش نشسته داره یه سوال جدی فلسفی میپرسه، بعد توقع داری که خب اونور مثلا یه پروفسوری چیزی جواب اینو بده، یهو میاد روی بچه مثلا 3 سال 2 ساله اینجوری نشسته با پمپرزش روی مثلا یه دونه کاناپه، بعد این هدفون پادکست هم گذاشته جلوش، هم یه دونه میکروفون بعد با ای آی درست شده. نه یه پدر پسرن که واقعا این کانتنت رو دارن درست میکنن. خب اینقدر نمکه و اصلا میگم نمیدونم طولانی، ولی حالا برام بفرست. چون یه خانواده هست تو امریکا اگه اشتباه نکنم، از این ایالتان که نزدیک مرز مکزیکه، 3 تا دختر داره. بعد این 3 تا بچه میشینن با هم گپ میزنن و پدره تبدیل به پادکست کرده گفتگوهای این 3 تا بچه در مورد زندگیشون، مسائل روزمرهشون. اینم باحاله. بعد بچه مثلا بزرگه 7 سالشه، 8 سال، کوچیکیه مثلا 3 سال 4 ساله. بعد دغدغه ها عجیب غریب. خیلی تو خیلی پادکست گوش میدی؟ آره، یعنی الان پشن اصلیت پادکست گوش دادنه یا مثلا فیلم؟ کدوم نوع فرم هنری رو؟ فیلم فکر کنم. الان همه چی کم شده. حوصله نداری؟ هم حوصله اصلا زمان. اونه. من قبلا این مدلی بودم که من چون 3-4 ساعت در شبانه روز میخوابم و آره از نوجوانی هم اینطوری بودم. سال 79 یه خوبی هم داری ماشاءالله. چجوری واقعا؟ چون کارهایی که دارم انجام میدم خوشم میاد، بهم لذت میده، خسته نمیشم، حتی انرژیم هم 2-3 برابر میشه. یعنی خیلی شبا شده مثلا کار فیزیکی سنگینم انجام دادم ولی شب خوابم نمیبرده از بس فرش. داره میدونم چی میگی. انرژیت هم خوبه. برای همین یه تایمی روی کتاب بوده با موزیک، بعد اومده جلوتر فیلم سینمایی بوده. من یه تایم طولانی مثلا 2-3 ساله هر شب 3 تا 4 تا فیلم میدیدم. نه بابا. آره. وای. بعد یهویی مثلا توی یه بازه زمانی کوتاه من 2-3 هزار تا فیلم تاریخ سینما رو نشستم دیدم. پشمام. ریاکشنم شبیه علیزیا بود. نه بابا. اینو باید میگفت. 3 ساعت فقط میخوابی؟ 3 ساعت پادکست داری؟ بعد از یه تایمی سویچ شد روی پادکست دیگه که اصلا اون تجربه اولیه اصلا اسمش هم نمیدونستیم پادکست دیگه. خودمون میرفتیم طراحی میکردیم، تولید میکردیم به عنوان رادیو اینترنتی روی فیسبوک منتشر. ولی اگه خودت بهش بگی پادکست دیگه قبوله دیگه، چون مترش خودش. نه دیگه پادکست نمیگم الان، نمیگم اون موقع. حالا که ما از نظر تو پادکستیم، تو هم از نظر ما کامل پادکست و ویدیو کست و نمیدونم همه چی کست. تعارفتی که پاره. ببینم یه سوال دیگه هم، ما هم بین خودمون بحث داریم، همیشه ادوایس بده بهمون. به نظرت ما ورژن صوتی هم باید منتشر کنیم از دلقک؟ میتونید انجام بدید، انتخاب خودتونه. چون پادکست گوش کردن، من خودم مثلا تو ماشینیه، پادکست گوش کردنم تو ترافیک بیشتر اینجاییه که گوش میکنم. اصلا جواب سوال خیلی راحته، بیشتر دلیلش تنبلیه. چون ما الان فقط اگه یه نفر بخواد کانتنت ما رو گوش کنه یا ببینه، باید مرجعش یوتیوب یا بره یوتیوب. خب تو یوتیوب همه آدما که یوتیوب پریمیوم ندارن، خب وقتی نداشته باشی نمیتونی اصلا رو اون بیای ببینی. یا بره ویز فلان، اصلا ویز هیچی، آدم چیز دیگه، تمرکز میخوای بری اون همون لحظه اینستات هم چک کنی، تکست هم بدی فلان. اگه پشت فرمون داری همه این کارا رو میکنی که دیگه داشتی. نه وایسا، یه سوال دارم ازت. تو پلیلیست تو پادکست کردی یا نه؟ پلیلیستمو پادکست نکردم. پادکست کنی میشه اینجوری؟ نه پادکست کنی روی یوتیوب میوزیک
آها میاد اونجا میتونه آره راحت. خب باشه یوتیوب میوزیک هم اکانت پریمیوم میخواد. نه اون نمیخواد. آره باریکلا. آره بعد اصلا جالبیش اینه که میتونی بزنی فقط آدیوشو پخش کنی. آره دیگه حجم اینترنت که مشکل شد. اصلا دمت گرم. دست تو من ببوس. بیا دستم با من بده پس تا اینجا اومدی. آره اونو میتونی. اصلا بیایید ببینیم چرا بهش دارم میگم ویدیو پادکست بوده یه جنس کانتنتیه که حالا یا داره سرگرم میکنه یا بار علمی داره، آموزشی داره و از اون ور لحاظ کیفیت صدا و برنامه سازی یه سری تیکا رو خورده. حالا تو دوربینم داری میذاری همون چیزی که محتوای صوتی اوکیه داره جواب میده، نسخه ویدئوییش هم داری تولید میکنی. من حدس میزنم بچه‌هایی که مخاطب پادکست هستن خیلی اوقات همونطور که تو هم اشاره کردی تصویر رو دنبال نمیکنن چون تصویر ثابته. دقیقاً. مگه اینکه یه چیزی داری به یکی نشون میدی اون لحظه میخواد ببینه چی داری نشونش میدی، چی داری، یا یه اتفاقی میفته کله رو میخواد بلند کنه ببینه واکنش مثلا صورته چیه، چه اتفاقی داره میفته. دقیقاً. برای همین ویدیوکسته این مدلی جای خودشو داره باز میکنه و از اون ور سرمایه‌گذاری سنگینی هم که رو یوتیوب داره روش انجام میده کمک میکنه که بیشتر از این هم حتی جا باز کنه. برگردیم به حالا مسئله اصلی که برای مخاطب تو نمیای خودت رو تغییر بدی که یک سری حرف ها رو بزنی، ولی از اون ور داره روی تو تأثیر میذاره. فکر میکنی این میزان تأثیری که قراره بگیری از مخاطب تا کجا داره ادامه پیدا میکنه؟ الان مثلا من آدمی بودم که یه سری حرفا رو توی جمعای خودمونی میزدم، الان دیگه موقع ضبطه راحت نمیام اونو بیان کنم. اگه از تو برعکس این رو بخواد چی؟ یعنی بخواد یه سری حرفا رو بزنی که نظر خودم نیست؟ آره. ولی خیلی خوشحال میشه از دهن تو بشنوه. به خاطر خوشحالی این مخاطب. یه مثال همینجوری میزنی؟ آره مثال میزنم. تو برگشتی گفتی که مثلا ایده داری میگیری به خاطر ارتباط مستقیم که داری. تو هم تازه فقط نگفتی ها، ما با امین آرامش هم که گرفتیم اون میره توی دانشگاه ها برای دانشجوها کلاس میذاره، دوره میذاره. اونم میگفت یه سری از موضوعاتی که ما توی کار نکن داریم در موردش برنامه میسازیم از خود مخاطب گرفته شده. حالا تو مثلا دغدغت نیستش مثلا فلان اتفاقی که افتاده ولی میری تو دل جامعه مخاطبت شروع میکنه در موردش حرف زدن. یه بار تکرار میشه، 2 بار تکرار میشه، 3 بار تکرار میشه. اون موقع چی؟ یه وجه اشتراکی باید با اون داستانه پیدا کنم دیگه. مثلا برا من یه بار یه نفر نزدیکم اینو بهم گفتش من از پدر مادرم جدا شدم، میدونم که تو هم، یعنی منم از پدر مادرم جدا شدم، چرا تا حالا راجع به طلاق مثلا صحبت نکردی؟ این که مثلا بچه طلاق بودن یا فلان و اینا. خیلی اوکیه. خب نه، خب همین میگم من اصلا تا حالا به این فکر نکرده بودم. حالا اینم گفت اگر یه سریو خوشحال میکنه این صحبت و این موضوع اوکی، حالا صحبت راجبش بعدش صحبت نکردم. میشه به عنوان 2 تا بچه طلاق توی این هفته راجبش صحبت کنیم؟ حسابی اگه قابل بدونی. آره بابا اینو من اصلا بذر طلاق خودم کاشتم سر سربازی گوشواره میذاشتم تو تخت بابا که معافی بگیرم. گرفتی آقا؟ با خیال راحت الان دنیا رو میگردم، استانبول، دبی، همه این جاهای گرجستان. آره این تا یه حدی میگم باید یه وجه اشتباه، ولی مثلا یهو میگه مثلا از وضعیت بعد پاندا مثلا توی قطب شمال صحبت کن، خب مثلا هیچ چیزی با اون پیدا. ما تو موزیک این اتفاق خیلی برام میفته، هی میگن که چرا راجع فلانی حرف نمیزنید، آلبوم فلانی چرا ریویو نمیکنید، اینو که بیخود میگید بعد خوبه فلان بیسار اینا. آره تو موزیک زره، تو موزیک خیلی فشار میذارن رومون که چرا راجع فلانی ما نظر چیکار می‌کنید اون وقت؟ نمیزنیم. یعنی هر چی دوست داشته باشید. خیلی هستیم سر تا کجا خب این مرز رو رعایت می‌کنی؟ تا کجا می‌خوای وایسی سر حرف خودت، عقیده خودت؟ تا کجا می‌خوای به خاطر نظر مخاطب؟ آخه اسم برنامه تا یه حد داره جواب طرفو میده دیگه. خب ما داریم میگیم عقاید 2 دلغک برگرفته از اون کتاب اینا کار نداریم، ولی عقاید 2 دلغک، خب ما میگیم این عقیده این 2 نفره. خب حالا تو اگه موزیک رو این تو پیدا نمی‌کنی، خب این عقیده اینا نیست. یعنی ما داریم راجع به چیزایی که مال خودمون و ذهنیت خودمونه داریم صحبت می‌کنیم. و از قبل هم گفتیم آقا ما دلغک اگه می‌خوای با این مارازه، چون یکی مثلا اومده بود دیسک اون سر یه حرفی که به یه جا زده بودیم اومده بود یه استوری گذاشته بود مثلا به من تیکه بندازه یا یه چیزی بگه، بعد با همون دلغک منو زده بود که با
تو که گفتم من که اصلا اسم برنامه‌ام با افتخار دلقکه. خب گفتم شما که چون اونایی هم که ما گیر داده بودیم مثلا فارسیشون ضعیفه زده بود you're a fucking clown the raising coming to اینجوری بود. بعد گفتم خب این که اصلا اوکی. ما حتی اگه تا چند تا اپیزود اولم نگاه می‌کردی ما های انگل بود دوربین چیزمون، یعنی خودت همه چیش داره میگه آقا ما اصلا هیچ خبری نیست، ما داریم نظرمون رو میگیم، گاردمون هم پایینه. حالا تو میخوای بگو ما دلقکیم، میخوای بگو ما فیلسوفیم، هر جور دوست داری برداشت کن، نظر ما دیگه. حالا اگه نظر تو اینجا جا نمیگیره حتما با هم دیگه هم عقیده نیستیم توش دیگه. حالا تو خود این دو دلقکه، یعنی یک دلقک و یک دلقک، باز عقیده هاشون با هم دیگه یکی نیست. خب این دوتا دوباره با هم دیگه یه سری بحثا دارن که تو برنامه پیش میاد. من احساس میکنم چون جوابش تو خود اسم پادکسته، به قول تو اسم برنامه است، مشخصه برای مخاطب. اینو تو فکر کنم خیلی خوب بتونی جواب بدی. 80 خورده اپیزود پلنت تولید شد. پاشای روز اول با روز آخر چه تفاوتی داشت؟ تو پلنت؟ آره. میخوام ببینم تأثیری که پلنت گرفتی چه مدلی بوده. ببین واقعا تجربه پلنت یه تجربه رویایی بود برای جفتمون، برای من و کامبیز. یعنی یه چیزی بود که انقدر بعد دیگه چون پلنت سوشال هم بهش اضافه شده بود، حالا خیلی‌ها میگن دو دلقک هم سوشال کنیم. بالا پلنت سوشال بچه‌ها می اومدن از نزدیک صحبت می‌کردیم، هر کی میکروفون داشت نظرش رو میگفت، ایونت‌های حضوری بود و اینا. بعد پلنت‌های تمدار بود که اتفاقا دیروز داشتیم ریویو می‌کردیم حالا یه سری از اپیزوداشو اینا رو. ببین ما تقریباً چون هم کامبیز خیلی علاقش تصویره، هم من واقعا عاشق این داستانم، خورده بودیم به هم دیگه و داشتیم دیوونه بازی می‌کردیم. یعنی یه جوری شده بود که مثلا مخاطبا دیگه داشتن میگفتن اپیزود بعدی قراره نتفلیکس بیاد، مثلا اینجوری داشت اینتروهای برنامه میرفت. حمله بر خود ستایی نباشه البته. نه واقعا سر تنها چیزی که من کلا آدمی نیستم که ادعا کنم سر چیز خاصی، تنها چیزی که واقعا توش مدعیم اینه که ما علاوه تصویری میتونم بگم با کیفیت ترین پادکست فارسی رو به زمان خودش، حالا اگه بعد این قطعا شاید میاد، به زمان خودش درست کردیم و چیزیه که خودمون سخت هیت کنیم اون اتفاقی که افتاد. یعنی ما برای یک اپیزود بیشتر از درآمدش، شاید 2 برابر درآمدش فقط هزینه می‌کردیم و یه بخش زیاد رو فقط پول یه ماشین میدادیم که فقط 11 ثانیه تو اینترو اولمون باشه. یعنی این چیزی نیست که هر کسی، یعنی اصلا عقل سلیم میگه این کارو نکن. کرمه دیگه. بنابراین این یه چیزیه که واقعا سرش ادعام میشه. هم من هم کامبیز، حالا من اون اپیزودایی که هندل کردم، کامبیز اون اپیزودایی که هندل کرده، و برای همین توی این پروسه و گرفتن پلنت سوشال که خودت میدونی کاره ایونت اون مدلی و 2 نفره برگزار کردن، من حالا همه رو سر خودمون ننویسیم، ویدیوگرافر بوده، اون کسی دوستی که تیم اجرایی بوده، ولی بالاخره برنامه ریزیش با ما 2 نفر بوده. این کار دیوونه کننده بود. یعنی یه چیزی بود که دیگه ما یه جا مثلا یه شب میمونیم میگفتیم خب داداش ما اگه میریم، این حالا مهمه برای بچه‌ای که شاید دوست دارن به ویو و اینا توجه میکنن، ما یه شبایی میمدیم تو خونه مثلا ویوها رو نگاه میکردیم، میگفتیم خب ما الان این برنامه‌مون مثلا 50,000 تا ویو خورد ولی دهنمون سرویس شدیم 50,000 تا رو گرفتیم. خب برنامه قبلیمون که رو مبل خونه کامبیز بودیم چند تا ویو خورد؟ مثلا میگفت 47,000 تا. من گفتم داش واسه 3,000 تا این اتفاق افتاد. میدونم برندینگ چیزیه اگه تو 10 بار تکرار کنی در دراز مدت همین خاطره ها ازش میمونه و تو رو یه جور دیگه فلان. دیدیم خیلی به اون دردسر فعلا داره نمیارزه. برای همینه یه شیب اینجوری رفتیم با دیوونه بازی‌ها بالا، بعد یهو افتادیم توی فقط رو مبل نشستن و پادکست گرفتن، بعد رفتیم سر پلنت‌های سوشال که خیلی کمکمون کرد و اون انرژی مخاطب تو اون لحظه بی‌نظیر بود. بعد دیگه سورپرایزهای باحالی که رو میشد و اتفاقایی که حالا توش میافتاد و اینا. برای من واقعا فروشی می‌کردی؟ نه هیچ، مجانی بود. همه فقط اسمشون رو میموندن توی دایرکت میگفتن، اون قسمتش رو کامبیز هندل میکرد. یه 30-40 نفر رو اوکی میکرد و اونا میومدن توی یه کافه‌ای که اونجا بود. تفاوت گفتگوی 2 نفره‌ای که شکل میگرفت وقتی حضار بودن همون بود. هیچ فرقی نداشت. چجوریش تأثیری نمیذاشت؟ هیچ تأثیری نمیذاشت. یعنی علاوه سانسور شدن و اینا نه، یه ذره مثلا استراب جلوی جمع صحبت کردن شاید باورت نشه اصلا. یعنی تازه من ببین کامبیز خیلی از من راحت تره توی حالا نه اصلا تو همه دوستای من از من توی سوشالایز کردن با آدما راحت ترن. من یه ذره خیلی سختمه یه آدمی که نمیشناسم و یهو باش گرم بگیرم و اینا. کامبیز اون بخشو که میدون خودمون میدونستیم اوکیه. کامبیز برونگره. نه آره کامبیز خیلی اصلا دوست پیدا کردن برای کامبیز همیشه خیلی راحت تر بود. مثلا ما سر یه داستانی با یکی دوست میشدیم، کامبیز رفاقتش با اون خیلی دیپ میشد و من خیلی نمیتونستم کانکت شم. این باگمه حالا.
ولی سر پلنت سوشال من کامل ریلکس بودم، یعنی احساس می‌کردم اصلا هیچکی اینجا نیست و فقط اون دوربین است و هر جا نیازه یه نفر یه مثلا شوخی می‌کردم با آدما، یعنی هست دیگه تصویراش، یعنی مثلا با یه نفر با اون وسط شوخی می‌کردم، به یکی گیر میداد، یه چیز دیگه از من کشیده بود بیرون. جدی میگی شوخی می‌کردی؟ آره برای من این خیلی واقعا قسمت چیزش بود و مطمئنا جفتمون دلمون خیلی براش تنگ میشه دیگه، چون یه بخش خیلی مهمی از کریر جفتمونه پلنت. اینجور که میگی اگه تأثیری نداشته تو 100% خود واقعیت بودی تو پلنت. آره امروزم خود واقعیتی با توجه به مسائل روزمره‌ای که داری تجربه میکنی، میای جلوی دوربین با یه دوستی که بهش هم اعتماد داری میشینی حالا صحبت میکنی. ببین آخه دیدی میگه راستشو، من دروغ نگفتم فقط راستشو نگفتم، این جمله هست که آدمو میگه. برای من شاید اینجوریه، شاید من یه چیزی رو نمیگم، خب حالا یه سری‌ها میگن محافظه‌کاری فلان، خب آره شاید، ولی این نیست که اگه یه چیزی رو میگم دارم دروغ میگم. می‌دونی بحثم اینه، تجربه فلان کارو ندارم نمیام جانماز آب بکشم بگم آقا من که فلان من که بهمان، یا اصلا رو بهش اشاره نمی‌کنم یا اگه اشاره می‌کنم سطحی از روش رد میشم، ولی نیست که بخوام بیام دروغ بگم جلو دوربین. تو چه تفاوتی در اتفاق افتاد تو این 10 اپیزود، حالا اون 10-15 ویدیو قبل بعد از اوایل تفاوت توی زندگی همین داستان این شناخته شدن تک و توک بیرون و سر کار یه ذره سر کار معذبم میکنه واقعا. آقا ما ویدیو رو هم دیدیم و فلان، بازخورد میده. آره حسابی. بعد اصلا نگو دیگه یزید ول کن. ولی اتفاقای اکثرش اتفاقای بامزه است. بابای من رفته بوده پیش آرایشگرم بهش گفته که آقای تولایی میبینید این ویدیوهای شاه پسرتون و فلان اینا رو، گفته آره یه ذره بد صحبت میکنه و فلان و اینا. بعد میگه من بابات گفته بوده یا بابات گفته بوده؟ بابام به آرایشگرم گفته بوده که یه ذره فوش اینو به آرایشگر با اون راحت‌تر بود بهش بگه. بعد اونم میگه یه ساعت برای بابا جلسه گذاشته بودم که آقا این مدل حرف زدنشه و این یه نوع کانتنته که مردم باشه ارتباط برقرار کردن فلان اینا، که توجیهش کنم مثلا کار بدی داره نمیکنه پسرت توی فضا. مامانم هم که با فوش دادن مخالفه، در صورتی که خودش باعث و بانی بددهن شدن منه و از این قبیل اتفاقات. ولی تغییری توی شخصیت خودم، حالا الان خیلی هم طولانی نیستش که از این مدت که من شروع کردم، ولی تغییر خیلی خاصی تو شخصیتم احساس نمی‌کنم. خیلی تلاش شدیدی میکنم که اون محیط اون کاره با این کاره قاطی نشه. ولی گفتگو کننده بهتری نشدی یا حتی شنونده بهتری نشدی؟ حوصله‌ام برای صحبت کردن بیشتر شده به طرز عجیبی. یعنی من توی لذت داری میبری از صحبت کردن. یاد گرفتم که راجع به مسائل کوچیک هم میشه صحبت کرد و بحث کرد و ازش لذت برد. مثلا قبلا اگه از یه آهنگی خوشم میومد فقط آهنگ رو برای خودم خوشم میومد گوشش میدادم، نمیرفتم با یکی عمیق مثلا فلانی آهنگ جدید فلانی رو شنیدی؟ آره باحاله اینجا تمام میشد. الان مثلا راجع به بیتش هم صحبت میکنم، راجع به قافیه‌هاش هم صحبت میکنم، راجع به پانچ لاین، از مکالمه راجع به چیزای کوچیک لذت میبرم جدیدا. اینو پادکستینگ با استاد یاد داد بهم. نکته جالبیه، چون ما تو فرهنگمون گفتگو کردن رو تمرین نکردیم و یه تمرین کوتاه مدت همچین تأثیری میتونه. تو چی؟ برا من که اصلا میگم باحالی یوتیوب اینه که بزرگ شدن تو، تغییر تو، همه چی و خیلی مستند داریش. اصلا اپیزودای حتی اول پلنت اگه بذاری، من حرف کامبیزو یا میخوام قطع کنم یا تو حرف مهمون میپرم یا همش دوست دارم نظر خودمو بگم فلان. خب هی در دراز مدت میفهمم که بشین یه دقیقه، میدونم الان دوست داری راجع به اینجای حرف بزنی، اینو نگو الان، نگرش دار. بعد من خیلی باگم دارم یادم میره، یعنی ممکنه آخر حرفش یادم بره چی می‌خواستم بگم، یا بنویسش یا نگار دار بذار حرفشو بزنه، مخاطبم عصبی میشه. یعنی اگه هی تو یکی رو قطع کنی. برای همین تو دراز مدت اینو فهمیدم، یکی داره حرف میزنه چی نمیگم. سوال تو بپرس. سوالم این بود که تو به عنوان طالب مخاطب از بیرون، پاشایی که توی کادر با کامبیز میدیدی با پاشایی که توی کادر با من میبینی فرق داره؟ جنسش فرق داره، چون رابطه و مدل گفتگو کردن و کاراکترها فرق داره. یعنی من یه چیز دیگه ازش میکشم بیرون، کامبیز یه چیز دیگه ازش میکشه بیرون. احساس من این کلا تو زندگی عادی هممون فکر کنم هست دیگه. تو با یه رفیقت یه جوری، با یه رفیق دیگه این باحاله که توی تصویر شیمیه کامل فرق داره، مدل رفتاره فرق داره. من اینو از توی بیکاتا هم تازه متوجه شده بودم. بذار این مدلی بگم، اون موقع تو پلنت خیلی وابسته به سردبیری بود، یعنی دیالوگایی که اتفاق میافتاد بین جفتشون قشنگ معلوم بود. حالا الان هم دارید که موضوعا رو لیست میکنی در رو گوشی و فلان اینا، ولی اونجا تو در مورد فلان چیز حرف میزنی، من در مورد فلان چیز حرف میزنم. کامل من این
وایبو میگرفتم که یه برنامه‌ریزی این مدلیه. حتی ممکنه یه چیزی رو خوشش نمی اومده ولی قبلش دیگه این مال منه دیگه. اینو من باید بگم. آره ولی الان اینو احساس نمی‌کنم. یعنی انگار انقدر زنده تر شده، پویاتر شده، تو کاملا این برداشت رو داری که دوتا آدم نشستن در مورد 1000 تا موضوع قبل از ضبط صحبت کردن، 10 تاشو ضبط کردن داری تو میبینی. آفرین دقیقاً. حالا یه چیز جالب بهت بگم، ما خیلی از روزای عقاید دو دلقک همونجوری که روی این بیم بگ افتادیم و اینا، قبل از اینکه دقیقاً دکمه رو فشار بدیم همدیگه رو نگاه می‌کنیم، میگه که موضوع داری اصلا؟ بعد میگم مثلا یه چیزایی تو ذهنم هست نمیدونم حالا باحاله یا نه و فلان و اینا. بعد دکمه رو میزنه، اپیزود شروع میشه. میدونی اینا کجا دارم میگم؟ واکنش‌های دو طرف ما کاملا متوجه میشم. یعنی اونجا مثلا تو پلنت تو میدیدی میگه فلان چیز واکنش واقعی نیست، تو داری ادا در میاری ای فلان اتفاق افتاده فلان بیساره، ولی اینجا خیلی رندوم مثلا میگه کانتنت فلان نه بابا ببینم فلان بیسو، بعد بهش نشون میدی قشنگ واکنش رو واقعی داری میبینی، تجربه میکنی. ببین خیلی یه سرنخیه دیگه. مثلا من خودم الان یه ویدیو گرفتم با یکی از دوستام امیر، همین چند روز پیش آپلودش کردم. ببین مثلا ویدیو با اون مدلی بودش که ما قبلش گفتیم آقا یکی دو تا فقط چیز بدونیم راجع به چی میخوایم صحبت کنیم، در حد همین کافیه. و خود ویدیوئر رفت سمت یکی از مثلا حالا تو اون پلیلیست مقایسه دارم میکنم، یکی از خوشفازترین چیلینایی شد که من با یکی ضبطش کردم. انقدر انرژی سینک شد فقط به خاطر اینکه اون سرنخه درست بود. یعنی یه سرنخ باحالیو گرفتیم، اونم توش حرفای قشنگی داشت بزنه، منم نظرهای خودمو داشتم، اینا با هم دیگه یه مسیر باحالی برد. اینو خیلی موقع‌هام این جواب نمیده. یعنی یه چیزی تو ذهن من یه جا چیو میرسم مثلا دقیقه 22 برنامه یا تو ذهنم میگم او پاشا تموم شد صحبتم دیگه، هیچی حرف ندارم با این بزنم. شده یکی دوتا قسمت بوده، یه مهمون اومده، بعد من این مدلی بودم من اصلا واقعا میخوام از این صندلی بلندشم برم، اصلا انرژیمون با هم دیگه نمیخوره، ولی مجبوری تا تهشو میگیری، اپیزودارم میدی بیرون. ببین من روم نمیشه به یارو بگم، یعنی مثلا میگم آقا یارو آوردم فلان و اینا، تهش میشه دیگه حتما مگه باید مثلا 45 دقیقه بعد برسه. نه یه کات میدیم، یه مثلا میریم یه چایی میخوریم، یه چیزی من به یه بهونه اونو جمعش میکنم، یه جوری که الان خودش هم نمیدونه اصلا دارم راجع به کی صحبت میکنم اگه اینم ببینه، ولی سراتاشو هم میارم. خب تو این دقیقاً الان آره تو این چی معمولا پیش نمیاد. ببین تموم که میشه، حالا بچه‌ها که هستن، حالا هم امیرحسین هم متین پوشن، البته من دو تا از دوستامون هستن که کمک میکنن تو پروسه برنامه به ما، اونا رو نگاه میکنیم میپرسیم، میگیم آقا به نظرتون باحال بود اپیزوده، مثلا اونا میگن آره، یا اون میگه من تو ادیت میتونم بهترش کنم، اون میگه مثلا یه ذره روونتر میشه فلان. چند درصد چیزی که داره اتفاق میفته با خروجی یکیه؟ 10% حذف داری؟ 20%؟ کمتر از این حرفا، واقعا فکر کنم 2-3%. از یه ساعت میزنی؟ فقط جایی که شاید مثلا یه ذره داریم منمن میکنیم، یه سوتی مثلا مسخره اون وسط که اصلا با نمک هم اون سردبیری که اونجا اتفاق میافتاد اینجا اصلا نیست، همه چیز زنده واقعی، ریسک نداره داره. اینو دیگه پاشا باید راجبش نظر. ریسکش مثلا همین اپیزود آخر تو حال و روز خوبی نداشتی به خاطر اینکه دوستاتو از دست دادی تو تصادف، چه احساسی بود، چه مدلی بود؟ خب ببین مثلا خیلیا کامنت گذاشتن راجع به این قضیه که بعد از منتشر کردن آره که تو گفتی کاش مثلا از حال و روزت میگفتی، از حست بیشتر به برامون میگفتی فلان و اینا. شاید برمیگرده یه ذره به درونگراییه. مثلا من خیلی دوست ندارم یه اتفاقای مدلی که افتاده رو دیگه حالا هی زوم کنیم روشو بولدش کنیم و فلان، در حد همین که بدونین من اگر این اپیزود مثلا حالم اینجوریه دلیلش اینه، دلیلش فوت یکی از دوستای منه دیگه. بیشتر از این راجبش صحبت کردن احساس میکنم بیخودی دارم برای برنامه احساسات بیخودی میخرم. خب میدونی تو مگه نمی‌دونی در مورد روزمره تو اتفاقاتی که داری تجربه می‌کنی صحبت کنی؟ این شاید که خیلی چیز جزایی میتونه ازش در بیاد. دقیقاً قبل این اپیزود بهش گفتم 2 تا چیزو صحبت کردیم، فقط قبل این اپیزود هماهنگ کردیم، گفت من اصلا حالم خوب نیست امروز، خوب نمیشه فلان اینا، ولی باید بگیریم فرجوری شده و اینا. گفتم بیا 2 تا کار کنیم، یکی این که چرخوندن این اپیزودو بسپر به من، کلا بذار انرژیش با من باشه. گفتی من پاشه مجلسی اینو میگه، این اینترومونه اصلا کلا برعکس میگه. بعد دوم گفتم که بیا راجع به این قضیه صحبت کنیم. اول گاردش هم مربوط به این بود که از این اتفاقی که افتاده یه جوری نباشه انگار داریم کانتنت درست میکنیم از یه همچین اتفاق عجیبی و فلان و اینا. گفتم نه، ما چون روزمره‌مون رو داریم میریزیم توی این پادکست، اتفاقات بد هم جزو روزمره آدما هست و این باعث میشه که ما هیومنایز بشیم، یعنی پاشا هیومنایز بشه واسه اون کسایی که دارن میبینن
اتفاقا چیز بدی هم نیستش که بدونن این اتفاقو. این دوتا کارو کردیم و خروجی اپیزودم به نظرم خوب شد. از دورتر که نگاه میکنم میتونه حتی تبدیل بشه به یه جورایی تاریخ شفاهی اون دوران. اصلا همینه. آفرین. شما در مورد تمام اتفاقات روزمره هفته‌تون، اتفاقاتی که توی اجتماع افتاده، توی فضای مجازی افتاده، میتونی گپ بزنی دیگه. قشنگ 20 سال بعد یه آدم میتونه مراجعه کنه هفته مثلا 3 مرداد فلان اتفاق افتاده بوده. خیلی هم بامزه است. دغدغمون چی بود اون موقع مثلا؟ آره خیلی میتونه از این نظر کار جذاب و جالبی باشه. آره عین یه ژورنال هفتگی میتونی بعداً بهش رجوع کنی ببینی اون موقع چه خبره. آره. شما بک‌گراندتون مشخصه، شباهت دارید، آدم میتونه بگه مثلا آدم‌هایی با این تیپ، با این قیافه، با این ذهنیت، با این اطرافیان، با این بک‌گراند اجتماعی و اقتصادی درگیریاشون چنین چیزایی بوده. دقیقاً. شما فکر این که تبدیلش کنید به چیز بزرگتر رو دارید ندارید؟ اصلا چجوری میشه اینو بزرگتر کرد؟ رویا داریم براش ولی برنامه ریزی راستش نه. ولی ببین من خودم احساس میکنم یه سری چیزایی هم هست که ما با هم دیگه صحبت کردیم حالا هنوز قطعی نیست و تو فکرشیم که چیکار باید بکنیم خارج از خود برنامه. چیزی که تو برنامه بتونه یعنی اینو بزرگتر بکنه، انقدر ایده جای بازی داره. ببین مثلا دلقک میتونه یک سریال باشه، اصلا کاری به پادکست ها نداریم. مثلا میتونه از خود دلقک 1000 تا داستان میتونی در بیاری. 100% تو ذهنمون هست این اتفاق بیفته. ببین الان از اپیزود اول که کادرمون خیلی خوشگل نبود، خونه خیلی چیز نبود و اینا، تا این الان که یه ذره قربونت برم دمت گرم، تا این ستاپه که قطعاً باید از این بهتر بشه، نورش باید بهتر بشه. بعد تو اپیزودم گفتم انقدر من همیشه ذوق یه چیزی رو دارم که تا ایدهش اومده اجرا بشه، مثلا سری میگم آقا بهراد اوکی الان بگیریم، خب بگیریم، بعد میگیریم. این تو دراز مدت یهو اپیزود 20 میبینی چقدر بهتر از اپیزود 10، چقدر 10 بهتر از 1. اینو وقتی مخاطب ببینه و به چشش بیاد که چقدر من دارم به چشم میبینم که همه چی داره بهتر میشه، انگار هم خودمون بیشتر قدر برنامه رو میدونیم، هم مخاطبا که ببین کنار هم دیگه چه چیز باحالی الان درست کردیم. پروگرسش توی تصویر جالبه. تو علاوه کیفیت تولید و اینا داری میگی یا حتی ارتباط بین خودتون؟ ارتباط بین خودمون که همیشه انقدر یعنی نزدیک بوده. یعنی میگم چیزیه که ما از اون اپیزود اول فکر کنم شیمیه همینه. یعنی از اپیزود نه فقط دلقکا، اولین ویدیویی که مثلا توی چنل من همین، حالا بچه‌تریم. این که مطمئنم همین حالا قطعا بهترم میشه، چون خب ما نانستا مثلا رفت آمد داریم. آره تو طول هفته مثلا با توجه به اینکه من خیلی کار میکنم و دیر وقت میرسم و فلان و اینا، ولی فکر کنم 2 شب حداقل همو میبینیم تو هفته قبل از این پادکست، ریکورد پادکست، و هر روزانه هم که راجع به همه چی با هم حرف میزنیم دیگه، تکست و فلان. این خیلی مهمه. یعنی حالا اگه من میدونم این برنامه رو احتمالاً برای کساییه که دوست دارن حالا پادکست درست بکنن یا دوست دارن بدونن که حالا پشت صحنه پادکست چیه و اینا، هدف من اینه. حالا ببینیم. آره حالا آدمی که خیلی هدفش این هم نیست قطعا داره نگاه میکنه، ولی برای اون آدمی که دنبال این ماجراه بگم ببین تو برای اینکه یه برنامه رو میخوای ثابت با یه نفر ببری جلو، برای اینکه شیمیه کار بکنه باید با هم دیگه رفت و آمد داشته باشین. اصلا فرض کن برنامه ما هفتگی هم نیست، من میخوام با یک مهمونی که بیاد تو برنامه‌ام صحبت بکنم، ترجیحم اینه که حداقل با طرف یه بار مثلا بریم کافی شاپ یه چیز کنیم، یه بار نهار بریم، یه بار بیاد خونه من، یه بار بریم با هم دیگه اصلا یه تئاتر ببینیم. این باعث میشه اول اون یخه آب شه، یهو زرت بار اول با طرف نشینی صحبت بکنی. دارم دیگه کلی ویدیو دارم که بار اول با مثلا منقبضیم، هم اون هم من، این باحال نیست و هم اون انرژی رو واقعی تر میکنه. حالا تو دیگه فکر کن دوستت الان تقریبا میتونم بگم 8 ساله من 8 ساله دیگه 8 ساله من که دیگه کل زندگیمون داره با هم میگذره، معلومه انرژیش باید این مدلی در بیاد. عشق و حالمون هم با هم مثلا آخر هفته فلان اینا همش تاثیر داره دیگه، چون خیلی اشتراک به وجود میاد تو همه این داستانا. سوء تفاهمی مشکلی تا پیش اومده تو این چند ماه؟ کاری یا رفاقتی؟ نه میخوام ببینم موقع ضبط و اینا وقتی اختلاف نظر داریم دیگه. اختلاف نظر نه میخوام ببینم مثلا چه میدونم یه دلگیری، حالا شاید حتی مثلا زمان پلنت چون طولانی مدت تر بوده بالاخره که پیش میاد. من آماده واقعا آدم تو مخیه. ببین جدی دارم این واقعا آدم تو مخیه. خب نه میخوام ببینم چجوری آدم هندل میکنه. تو فکر کن مثلا اون شیمیه هم اتفاق افتاده، خودتو داری موظف میدونی داری برنامه سازی میکنی دیگه، حالا مثلا دعوا کردی. من مطمئنم این اتفاق حالا الان دارم میگم امیدوارم نیفته، این اتفاق تو دراز مدت ناخودآگاه توی برنامه میفته. خب حالا چی؟ پلنت برای ما این مدلی بود که شده بود یه برنامه هفتگی که باید سر یه هفته ضبط شه،
80 خورده قسمت ما بود، 2-3 قسمت حتی تو سفر بودید. آره همین می‌خوام ما بود توی قسمت که واقعا مثلا 1-2 روز بود اصلا با کامبیز هم اون با من هم من با اون اصلا خیلی در ارتباط نبود، انرژیمون خیلی لو بود با هم دیگه، مثلا یه ذره کدر بودیم. خب میمدیم برنامه رو بعد مخاطب میفهمید، بعد مثلا بعد برنامه میگفتیم آقا بشینیم با هم صحبت کنیم، بذار این کدورته نباشه، بذار درستش ضایع است. خب ما داریم الان با برنامه با هم ضبط میکنیم، الان بذار درستش کنیم اینو. میشستیم بعد یهو برنامه بعدی همه بهتر میشد. بعد پلنت سوشاله یهو میومد کمک میکرد، با مردم بر میخورد. ببین این اتفاق تو دراز مدت اگر تبدیل به روتینت بشه و تبدیل به کارت بشه، جلوی این داستانو باید بگیری. دیگه نباید بشه یه انجام وظیفه که مثلا اوکی وای الان مثلا پنجشنبه شد باید برنامه بگیریم، حالا منم مثلا چهارشنبه شب با این دعوام شده، خب یه لحظه بیا اینجوری بگیریم بعد برو گروه تو الان برات فانه، چون برای من واقعا فانه. من مثلا پنجشنبه اون تایمی که میگیریم گفتگو کردن که برای پاشا اصلا فان یه چیز دیگه است، خیلی حال میکنه. باز نگاهمون به داستان خیلی متفاوته دیگه. من به عنوان هابی بهش نگاه میکنم هنوز، پاشا به عنوان کارش بهش نگاه میکنه. من بزرگترین باگم اینه که به چشم کارم حداقل به گفتگوام نگاه نمیکنم. استاندارد یعنی اون کوالیتی باید رعایت بشه برای اینکه لوک قضیه است. خب ولی اینجوری نیستش که خب داریم کار میکنیم خود جدی باش، این کاره، این الان پول میده. خب این نمیخوام، این اصلا هیچ وقت تو هیچ کدوم از چیزا نیست، مگر این که میگم یک برنامه‌ای که خودم معمولا تکی شاید بگیرم، رایدن تاک هم نه، مثلا برنامه‌ای که مثل ریویو مثلا کارناوال بود یا ریویو د وایس بود یا ریویو آلسای برنامه‌های مدلی بود، اون دیگه یه ذره برام جنبه کاری داره. اون مدلی که آره این مدلیه که تو هم تجربهش کردی. من ویدیوی تکی تا حالا نساختم، ولی با مهمون مثلا آرتیست اینترویو بوده، با آیسم گرفتم. تفاوتش چجوری بود؟ خیلی فرق میکنه، خیلی. ای دوستت صمیمیت باش، تازه آیسم رفیقم هست، یعنی با هم دیگه کارم کردیم و فلان، ولی دوست صمیمی این راحتی که پاشا بهم میده اون راحتی نیست که تو اون اپیزود. حتی فیدبکش هم این بود که از دور و بریا شنیدم که انگار توی اون اینترویو با آیسم معذبی، در صورتی که من این حسو نداشتم. ولی ویدیوها با پاشا انقدر احتمالاً گرمه و حرفای دوستانه توش زده میشه که ویدیوهای دیگه معذب به نظر میرسه. آره برای تو هم این مدلیه؟ برای من نه دیگه. ببین منو یه جورایی فکر کنم مخاطب میدونه که اگه یه نفر قراره بیاد توی برنامه من، جدا از پلیلیست هفتگی که دارم، پاشا همیشه میره تو این چی بود بروسلی میگفت شبیه آب باش تو هر ظرفی میری. آره. پاشا اونه. خب یعنی الان مثلا من اگه یهو با کیو بهت بگم با احسان منصوری میشینم مثلا یه برنامه گفتگو ضبط میکنیم، خب اصلا اون پاشایی که اونه، آره من اونو خیلی دوست دارم، دمش گرم. من اون برنامه‌ای که مثلا یهو با احسان میگیرم، خب اصلا اون پاشای شاید تو هیچ ویدیو دیگه ای نیست. خب یه پاشایی که اینقدر مثلا نرد راجع به فیلم شاید داره صحبت میکنه نه فلان، اون فضا رو اونجا به من میده. بعد یهو من میام مثلا میرم با یه مثال دیگه مثلا با سیما تیرانداز صحبت میکنم، اون میشه یه داستان دیگه. با امیر پارسا صحبت میکنم، اون کلا یه فاجعه به بار میاد. آره اون یه فاجعه به بار میاد. ولی سری آخریه رو میگی حواشیمون نمیذاره. امیر چجوری حواست به همه چی هست؟ کل فضای مدیای ایران یه 2 ساعت در روز داره میخوره. حاجی کامنتای اون ویدیو اصلا به درک، اون اصلا بهش پیغام دادم چون قشنگ اینقدر حواست هست. خیلی یهویی اصلا حمله خیلی ناجور بود. آره عجیب غریب بود. خود ما هم داریم تجربه میکنیم بالاخره دیگه. ای پارسا ازت کار درستی کرد که ریاکت نکرد به قضیه کلا. چرا باید میکرد؟ همین به نظر من کار درستی کرد. چرا باید میکرد؟ آخه من اگه بودم شاید احساسی میشدم یه حرکتی میزدم. ببین این دقیقاً اون اشتباهی که تو سوشال مدیا پیش میاد. وقتی یه حجمه‌ای داره رود وارد میشه، مثلا من خودم این مدلی هم قبلا هم برای من پیش اومده که یه نفر رندوم، حالا اون داستانش فرقش، یه نفر رندوم یهو گرفت رو من هیچ داستانی نداشتم، یعنی دوست ندارم دامن بزنم به اون قضیه. اونم شاید این مدلی بود، یعنی به من تکست میداد، با من صحبت میکرد فلان و اینا، ولی خب تو سوشال مدیا خیلی فرق داشت. نه به نظر من نباید تاثیر داره. من فکر نمی‌کردم مثلا کامنت اینترنتی انقدر تاثیر قشنگ رو روان آدم تاثیر داره. یکی دیگه‌ت میکنه بابا. مسخره می‌کردم. من میگفتم من میشه یه آدمی نشسته یه جای پشت یکی مثلا معلوم نی کیه چیه فلان بیسار اینا یه چیزی بنویسه تو ناراحت چی، غیر ممکنه. بابا مگه میشه؟ حالا اصلا صابونش به ترت نخورده بود یعنی دیگه از وقتی که حسابی الان صابون که چی لیف دارن میزنن. والا بعضی فرچه دارن. فرچه‌ش بعضی با چوب میزنن. اصلا یه حرفایی بهت میزنن. یه سری با امید صحبت می‌کردی.
من همچین خلاقیتی تو فوش دادن رو تجربه نکرده بودم. تو چجوری داری مثلا به مادر یه چیزی رو نسبت میدی که من خودم متعجب میشم؟ اصلا اینطوری نیست مامان من. مامان آدم خوبیه. اصلا خیلی عجیب غریبه ولی درست میشه اونم. آره فکر کنم یه ذره عادی، یعنی آخه نه من آخه از اون ور یه ذره چیز شد. من اون موقعی که ویدیوهای رندوم با پاشو درست می‌کردیم حجم کامنت مثبت آنورمال زیاد بود. خودش هم قبول داره این قضیه. اصلا خب یه جایی باورش نمیشد. میگه حاجی چرا اصلا انقدر دوست دارن، چرا انقدر فیدبک مثبته، بعد چرا دارن به من دریوری تو چنل پاشا میگفتن آقا تو بده دست بهراد برو. خب بعد به محض اینکه شروع کردم برعکس شد. این میدونی یهو تصمیم تایم پاره کردم. به یه نرمالی که برسه هم فوش باشه هم تعریف باشه اوکی اولش. یکی از راه حلش اینه که فیلتر بذاری دیگه، یه نفر دیگه کامنتاتو چک کنه بخونه، خودت از اساسی نداشته باشی. ایمان دستپاک، ایمان کومان، بله گفت داشتیم راجع به همین قضیه با هم دیگه حرف می‌زدیم، اونم همینو گفت حاجی من که همش فشار میخورم تو اینجوری میگی و فلانه. گفت جو روگن میگه که never read the comments. این اصلا یه فلسفه کسایی که کانتنت درست میکنن. حالا پاشام صفر میخونه، من پاشا یاد گرفتم که میخونم وگرنه نمیخونم. من ببین من یه ویدیویی که یه دونه رو ببین یه دونهش که یهو میرم یه سه اشتباه داره میگه اون لحظه مثلا همون یارو همون لحظه نوتیفیکیشن یوتیوب اومده، همون لحظه یهو جواب میدم رندوم، یعنی یارو پشماش میریزه. توییتر جواب میدم. توییتر که توییتر آخه دستت بازه، دستت خیلی بازه. آره توییتر قشنگ به تازونی. توییتر نه بحث تازوندن هم نی، توییتر چون جریان فکری و اگر تو نتونی مهار کنی یهویی بهمن میشه و تو رو قورت میده، مراسم میشه برات. آره میتونی یه مثلا تعریف کنی یه دفعه‌ای که خیلی جریان علیهت را افتاد؟ بارها بوده. سر مثلا چه کاری؟ میخوام ببینم چه حاشیه‌ای تو درست می‌کنی که آخرین حاشیه‌ای که بود سر اینکه جنگ شده بود و ما محتوا داشتیم هنوز منتشر می‌کردیم بود. چه باحال. چی داشتی همین محتوای عادی خودتو می‌ذاشتی که خیلی لازمه. دقیقاً منم همین. ببین اینم یه داستانیه که من خودم همیشه از ترسم این کارو نمی‌کنم. ولی این اون کار است که به خاطر حرف آدما دارم نمی‌کنم. یعنی مثلا من میگم من احساس میکنم رسالت کاری من به عنوان یک پادکستر و یوتیوبر اوکی این نیست که این احمقا بیام اونجا یهو بشینم مسخره بازی در بیارم، شلنگ تخته بندازم وقتی آدما الان تو، یعنی آدما که خودم هم تو جنگم، ولی میتونم یهو بشینم مثلا با بهراد همون از حال و هوای اون لحظمون بگیم. این یه کانتنت میشه دیگه. خب مال شما اصلا میخوره. نه خب اصلا نداشتیم، ما موقع اصلا این داستانا رو نداشتیم. ولی مثلا بذار مثال عینی بزنم. بهراد ویدیو اول چنلش رو گرفته بودیم، یه ویدیو خیلی فان بود. مثلا شاید من تو ذهنم حتی ته ذهنم بگم آقا این ویدیو هم اوکی اگه الان بیاد، یعنی حتی مثلا روز پنجم بیاد، کلا 10 دقیقه ویدیوه، هم که تو یوتیوبن کم و بیش، حالا اینترنت هم قرار نگه. می‌بینی چجوری باید حواست باشه چه زری میزنه بالا نسبت شما. بعد روز پنجم بود، چهارشنبه بود، قطع شد. یادآوری می‌کنم اینا همه فیلترایی که بیرون میاد. خب ولی میگم آقا این ویدیو 10 دقیقه بیاد، 10 دقیقه ذهن تو رو میبره یه سمتی، یه ذره شاید ریلکسرت میکنه، بعد دوباره ادامه زندگی هست دیگه. من خودم میگم رسالت کاری یوتیوبر و کانتنت کریئتور اینه، تو اون لحظه هم باشه. حالا یه نفر میگه فکر جیب خودتی نکنه یه وقت تو این اوضاع به جیبت پول نرسه. خب من غیر از اینم نیست دیگه. میگم آقا تو اون لحظه سوپرمارکت هم که داره به تو آب و نمیدونم مثلا شیر و اینا میفروشه، اونم باید ببنده بره دیگه، چون اونم باید به فکر جیب خودشه. آب مجانی که بهت نمیده که. بعدم تو که داری پول نمیدی، تو داری استریم میکنی، خب درآمدم داره میاد. حالا اگه ما اون مانیتیزیشنش رو آف کنیم تو هپی، من اوکی. جدی حتی من الان برای اون کانتنتی که مثلا 10 دقیقه از اون لحظه میاد، اگه طرف اوکی باشه میگم آقا مثلا اینو آف میکنم. واسه یه کانتنتی داشتی که برداشته بودی درآمدزاییش. آره یادمه قشنگ. حالا نمیگیم چه موضوعی زمانی بودش. قشنگ من یادمه که تو حواست حتی به این بوده که گفتم آقا نگو الان از این قضیه داره کره میگیره، این آفه. عکسش هم گذاشتم که آقا این یه قرون به من پول نمیده. خب تاثیر داره دیگه، پس خیلی نگاه مخاطب تو همه تصمیمات قطعاً داره. ببین یه اتفاقی که میفته دقیقا همون چیزیه که گفتم. بالا کوه یه سنگو ول میدی، پایین کوه که میرسه میبینی نصف کوه داره باهاش میاد. متاسفانه دارن نگاه میکنن. این تجربه رو من میدونی اولین بار چه موقع متوجه شدم؟ دیدم زیر یکم میکرو کانتنت ها یکی اومد به یک چیزی بی ربط گیر داد،
90% کامنت‌های بعدی همون آره شد. اینه. اوه نه سوار موج اون شدن. بعد ما اومدیم چیکار کردیم؟ قانون گذاشتیم که کامنت جهتدار این مدلی که اومد هایدش کنیم یا پاک کنیم. تموم شد. آها داری الان این قضیه رو؟ آره یعنی مدیریت بحران میشه. داداش این فوشای مادر رو به منو میشه پاک کنی؟ نه اولی رو باید پاک کنی. اولی که میاد پاک بشه دیگه حله. ولی تاپ کامنت میشه چون آره اصلا جدا از تاپ کامنت انگار اصلا قبح ماجرا میریزه. بقیه میگن خب بذار من یه چیز ناجورتر بگم. چون تعارف که نداریم کامنت هم یه جورایی تو محتواست دیگه. آدما میان برای اینکه توجه اونم یه اتنشن مایکرو اتنشن میاد. دقیقاً لایک رو بگیرن. برای همین اتوماتیک رندوم هر کامنتی که بیشتر این لایک رو بگیره تاپ کامنت داره خودش اتومات میکنه و همه اینا دیزاین شده است. 100%. خیلی دنیای عجیبیه توش زندگی میکنی. خیلی ما در مورد این صحبت کردیم که این که روتین شده تأثیر گذاشته که حتی اگر ناراحتی پیش بیاد بری حلش کنی، ارتباط برگرده. فکر نمی کنی رفاقت رو از جنس کاری کردنه برعکس تأثیر بذاره روی رفاقته؟ من یه تجربه تلخ تو این مورد دارم. تلخ نمیشه اسمشو گذاشت ولی یه تجربه خیلی پیچیده است که دوست صمیمی خودم رو بعد از سالهای سالیو به صورت رندوم همکار خودم کردم و انقدر زندگیمو پیچیده کرد این قضیه حسین که باورت نمیشه. یعنی یه جورایی انگار جدا از رفاقت تمام مسئولیت‌های زندگی کاری اون طرف هم افتاد گردن من. همه چیش. یعنی اگر گند بزنه گردن منه، اگر مشکلی اون با مجموعه داشته باشه من باید حلش بکنم و خب. ولی توی این فضایی که من و پاشا الان همکار هستیم به اصطلاح فکر نمی‌کنم لطمه‌ای به رفاقتمون وارد بشه مگر اینکه اجازه بدیم یه روزی همین مخاطب بینمون شکاف ایجاد کنه که بعید میدونم. واقعا زور مخاطب میرسه همچین کاری بکنه به نظره. سعیشو میکنه ولی این تو این مدل رفاقت فکر نکنم. ما خیلی چیز تو رفاقتمون تجربه کردیم با هم دیگه. تو موضوع ما یه کاری که از الان داریم میکنیم و مثلا حالا برای چنل بهراد هم داره اتفاق میفته، ما واقعا داریم راهمون رو از هم جدا میکنیم. خب یعنی اینجوریه که بهراد داره یه سری کانتنت های با امضای خودش رو تو چنلش میاره که این تو اینجوری نیستش که فقط یه کانتنت رو مجبوری با هم دیگه باید ببریمش جلو و خسته بشیم. مثلا در هفته ممکنه یه 3 تا کانتنت دیگه هم بگیره، یکیش میشه این و انقدر ذهنش درگیره و منم این ور یه سری درگیریای دیگه دارم که اتفاقا اون وقتی میخوریم به هم دیگه هم حرفای جدیدتر داریم بزنیم، همین که آلین نکردیم کلا توی کانتنت ساختن با خودمون. حتی مثلا یه کانتنت قرار بسازه تو ذهنش بود، گفتم خب اینو دیگه الان با بچه‌ها بساز، حالا فوقش من مثلا 7مین بار من میام که این عادته دیگه نشه که اینا هر کاری دارن میکنن با همه و یه جا دیگه دل اصلا خودمون هم بزنه اینقدر همش داریم با هم دیگه ویدیو درست میکنیم. بعید میدونم این اتفاق بیفته. یعنی من خیلی بعیده. مگر اینکه سر پول دعوامون بشه دیگه. جفتمون عاشق پولیم. واقعا اگه یه دلار ازم بخوره حسین یه شق الان یه کار مشترک این توی چه مدلیه؟ یه کار مشترک چی؟ 2 تا میزبان با هم توی پادکست. از لحاظ درآمدی آره ما بین خودمون سیستم گذاشتیم یه هفته در میون تو چنل من و پاشا نبود چنل بهراد تا یه مدتی. آره. برای همین بعد اسپانسر میگیریم که اصلا دیگه مشخص تکلیفش کلش مال من. واقعا حالا به شوخی میگه ولی جدی همه رو برمی‌داره. مثلا یه چوستم هم میندازه جلو من میگه این سهم چون فعلا معروف تره میتونه همه چی رو تو ما بکنه دیگه. اینطور نیست فعلا کیورد فعلا. ولی آره مثلا میگم تو پروداکشن برنامه‌های حالا چه برای چنل خودش باشه چه حالا عقاید دو دلقک باشه که داریم میگیریم و یه سری همکاریایی که میگم من اصلا ناخودآگاه برای همین میگم ذهن من دیگه اینجوری کار میکنه. مثلا من یه ایده بهش میرسم، این مدلی هم که این احتمالاً الان تو چنل بهراد کار میکنه، خب اینو ببریم اونور. یا مثلا بعدش من یه ایده‌ای دارم میارم پیش بهراد میگم اینو مثلا برای چنل من چه جوری کنیم، میگه آقا به این بگیم اینجوری باحاله. با هم دیگه هی کانتنت میرسونیم به هم دیگه. الانم اولشه واقعا، یعنی الان هنوز هیچ چی درست نشده، یعنی فقط عقاید دو دلقکه. ولی احساس میکنم الان که این ویدیو داره میاد دیگه یه چرا پلتفرم جدا نکردید؟ از اول یه کانال جدا براش بزنید. ببین بهش فکر کردیم، نمیدونم هنوزم خیلی دیر شده. نه دیر. ببین من احساس میکنم ببین من خودم الان 2 تا چنل دارم، بهرادم یه دونه چنل داره، این 3 تا. اگر بخواد یک چنل دیگه اضافه بشه من میدونم که از یه ور دیگه تو میافتی. خب یعنی به نمیرسی دیگه. ببین گردوندن چنل واقعا یه کار وحشتناکه، اونم ویکلی. بعدم اصلا معلوم نیست. ببین مثلا ما اصلا فرض کن
100 قسمت قراره مثلا عقاید و دقایق، نمیدونم حالا عدد براش ندیم، معلوم نیست تا کیه. خب بعدش چیه؟ یعنی بعدش ما دوباره به خاطر یک چنلی که زدیم و الان انقدر ایمپرشن داره، انگار مجبوری باید دوباره یه برنامه رو دوتایی با هم دیگه بسازیم. خب شاید ما اصلا بخوایم یه تایم خب ما سر ردلاین تقریبا این تجربه رو داشتیم دیگه. یعنی پلنت زاده ردلاینه یه جورایی ها. نه یعنی منظورم آره خود ردلاین که هیچ اینجوری که خب الان که دارن به خاطر این میان پس بسازیم بعد میشه اون کارخونه. من میگم اینجوری، بعد قبلا هم مخاطبا عادت دارن به این قضیه که پلنتو یه بار این ور ببینن یه بار به اون ور، طرف دیگه براش کاری نداره 2 نفر رو سابسکرایب میکنه دیگه. بعد بهراد خیلی هم چنلش اینجوری نیستش که من فکر میکردم استراتژیتون برای رشد کانال کامبیز این بوده. چی بوده؟ که یه هفته در میون باشه. حالا الان به رشد کانال منم کمک میکنه دی راه دوری کمک میکنه، ولی من فکر میکردم مثلا استراتژیتون عمدی این بوده. الان داریم مثلا به عنوان یه چیزی که معمولی و روتین بهش فکر کردیم. شاید آره، نه استراتژی که میگم یعنی اولین چیزی که به ذهنمون رسید همین بود که من و تو 2 نفریم، یه پادکست داریم، چنل هم جدا نزنیم. خب چیکار کنیم؟ بذار من یه بار بذارم تو چنل خودم، یه بارم تو بذار. یه راه دیگه ای هم که داره که اولا بهش فکر کردیم این بودش که اپیزودی که میاد رو دو شقه کنیم، یکیش همون روز پارت اولش بدیم که این اصلا افتضاح. آره این الان به اصرار من البته این فرمتش رو حفظ کرده. قسمت موزیک و هم نصف مخاطبین هم خود پاشا معتقدن که باید جدا کنیم، ولی به اصرار من مونده تو فرمت اصلی برنامه، چون احساس می‌کنم جا میگیره دیگه علاوه برنامه سازی باحال دیگه. ولی من مثلا تو لایو چت که هستم به چشم میبینم که به اون قسمت که میرسه میرن آدما. مثلا اگه اوریجش روی مثلا 800 900 نفره چیه؟ ریتنشن هر اپیزودتون چه مدلیه؟ چند دقیقه قرار دارم میگم. اوریجش رو داری میگی؟ ببین من فکر کنم از 1 ساعت روی مثلا نصف نیست، یه ذره کمتر نصفه. باز خیلی خوب میمونن دیگه. آره خوبه این؟ آره بابا. شاید من بعدش حرف مهمی دارم بعد از مثلا 50 دقیقه 1 ساعت که میانگین برنامه شماست 13 14 دقیقه است. ولی خب واقعا دمشون گرم. ببین موندن توی یه برنامه 1 ساعته، من خودم به عنوان یه یوزر یوتیوب دارم میگم، واقعا باید برام با ارزش باشه اون برنامه بشینم 1 ساعت اون برنامه رو ببینم. خب من این جایی نه تو برنامه خودمون گفتم نه فرصتش بوده بگم. اونی که میبینه واقعا دمش گرم، چون یوتیوب و به قول تو این اپیزود آخر که داشتی میگفتی انقدر حوصله‌مونو چی میگن تحملمون کوتاه کرده که من یه ریلز باورت نمیشه حسین. من جدیدن ریلز دارم میبینم 30 ثانیه است ریلزه، دبل تایمش میگیرم، فهمیدم این بالا 2xش میکنه، اینو میکنم 2x. منم اینطوری. خب خیلی وحشتناکه حاجی. یعنی من ریلز 30 ثانیه‌ای نمیتونم ببینم. بعد وقتی یه آدم 1 ساعت برنامه ما رو داره میبینه، اصلا رو 2x داره میبینه، نیم ساعت داره میبینه دیگه. خب خیلی با ارزشه تو یوتیوب الان. وای اینی که گفتی، من الان یه سری از پادکست صوتی ها رو حتی با 3x دارم گوش میدم. یا خدا 3x اون دیگه حاجی ابریا رو داره حرف میزنه. میفهم عادت کردم. واقعا میفهمی. آره البته وایس رو که همه فکر کنم دیگه 2x گوش میدیم دیگه. بعد مثلا یه سری بعضیا 2xشون تازه نرمال میشه، یعنی 2xش تازه اینجوریه که من دارم صحبت میکنم، یعنی یه ببین دوست دارم با کارد گوشامو ببرم وقتی آروم حرف میزنم. بعد کانتنت هم همین مدلی. آره کانتنت هم باید واقعا همینه. یه ذره کار شماها بیشتر که کانتنت کریئتور خیلی حرفه‌ای هستید توی نگه داشتن اتنشن مردم هی روز به روز داره سخت‌تر و سخت‌تر میشه دیگه. به یه جایی میرسه باید کفتر دراری دیگه. من که اصلا بلد نیستم. من تا حالا حوصله‌ام سر نرفته سر کانتنت. نه تو واقعا اوکی. نه شما لطف دارید ولی نگردوندن یه برنامه 1 ساعته مخاطب یه حرفایی بهم میزنه گاهی اوقات. امروز از شمس‌آباد، شهرک صنعتی شمس‌آباد تا خونه خودم تا اینجا داشتم یکی از اپیزودهای کارت صدا رو گوش میدادم و واقعا حوصله‌ام سر نرفت. و تونی که باش صحبت می‌کنی پادکسترم اون تو خوردم با هم دیگه. آره 3 تا پادکستر حرفه‌ای. آره صداها همه پادکستی. حسین به من بگو که ASMR هم وسطش میرم. حسین شیدو پرسیدم که چجوری مثلا گسترشش میدی؟ تو گفتی حالا ممکن ببریم سمت این که خود دلقکه رو روش مانور بدیم. من میخوام ببینم این فضای گفتگوه آیندهش چی میشه. من که بیرون دارم میبینم با توجه حالا به پیش زمینه و بک‌گراندی هم که وجود داره، میگم به احتمال زیاد برنامه‌های زنده اضافه میشه، در کنارش مرچندایز و محصول اضافه میشه. حالا خوشبختانه یه کلابریشنی هم داشتید توی این اپیزود آخر سر ستاپ، احتمالاً یه سری فعالیت‌های
اون چنینی خواهد بود. تور حدس میزنم اتفاق بیفته. یه نمونه شاید مثلا اصفهانو بشه گفت دیگه. آره شهرهای مختلف برید که کامیونیتی های مختلف کوچیک اونجا رو بتونید باهاشون نشسته شوشی. دیگه فکر میکنی چه اتفاقی بیفته؟ ممکنه مثلا شما با هم همخونه بشید که به جای اینکه هفته یک بار عقاید رو تولید کنید هر روز تولید کنید؟ راجبش یه دفعه حرف زدیم پاشا، البته از این بودش نه، راجب بود درآمدیش صحبت کردیم. پاشا از من پرسید که چقدر باید بهت پول بده یوتیوب که کار اصلی تو بذاری کنار. من یه عددی گفتم، عدد خوب بود دیگه، اوکی بود. ببین عدد رو بگی چند تا چیزی امید، عدد رو بگم تمام زندگیم اینجوری زرت باز میشه اینجا. مثلا همه اون همکارایی که بهت میگم چی جوریه فلان میبینن و اینا حقوق منو میفهمن، این اولیشه. برای همین نمیگم عددو، اگه اشکال نداره، ولی گفتم که مثلا انقدر. گفت خب این که خیلی میشه. بعد من 2 تا مسیر رفت فکرم، یکی این که من چقدر درآمدم پایینه انقدر زحمت میکشم اگه این انقدر ریلکس داره میگه که میشه. دوم این که واقعا اگه بشه چی خیلی باحاله. خب ممکنه یعنی همخونه بشید هر روز کانتنت تولید کنید. همخونگی با این که آخه اصلا من OCD مثلا نظم و ترتیب و اینا دارم، این از راه میرسه شلوارشو این که داره برعکسشو میگه. من الهه OCD ام، جدی میگم. الهه رو یه ذره به نظرم داره یه تیکه نمیدونم چیکار میکنم با این. ببین این باید خطش با بالای OCD دریوری داری حاجی، همین این خطش بالای این باشه. مثلا OCD من برای یه نمونه میتونم مثال بزنم. علی عبدالله میشناسی؟ نه. یوتیوبر انگلیسیه که پزشک بود و وارد فضای کانتنت شد، اصلا پزشکی رو گذاشت کنار. آفرین. ببین یه ویدیوهای خیلی معروفی داشت، آخر هر سال میومد گزارش مالی میداد. مثلا 11 تا لاین مختلف درآمد داشت به واسطه همین کانتنت، همه اونا رو توضیح میداد. بعد رکوردهای عجیبا، مثلا سالی 8 میلیون 9 میلیون راجبش کانتنت میساخت، سلف دیولپمنت و سلف هلپ و بعد برنامه‌ریزی و بالاتر بردن پروداکتیویتی و سلف ایمپروومنت کلا. یه بار حالا در راستای همین که گفتی بگم، یه بار یه چیزی تو تلگرام نوشتم که من واقعا یکی از آرزوهام اینه که کانتنت هاوس داشته باشم. خب یعنی اینه که داشته باشم که یعنی من یه نفر نه دیگه، یعنی چند نفر آدم باشیم که خودمون در ماه پول اجاره اون خونه رو بدیم، یه ویلایی باشه، یه جای بزرگی باشه که هر کی یه جای خودشو داشته باشه و این آدما واقعا با هم زندگی کنن. خب ببین اینو لوگان پال و جیک پال اون دوره پرایمشون که دیگه داشتن میترکوندن، فکر کنم 2012 2013 بود این کارو کرده حالا اونا داشتن دیوونه بازی، مثلا اون مبل و آتیش میزد از صندلی و از پنجره پرت میکرد بیرون. اون نه. من تو ذهنم اینه که یه کانتنت هاوسی باشه که فکر کنم مثلا همین ستاپی که الان ما داریم این میشه بخشی از اینجا. من یه برنامه دیگه دارم، مثلا پوشه اون خودش ستاپ خودشو داره، بهراد ستاپ خودشو داره، بعد یهو اصلا علی عبدالله گفتم می‌خواستم همینو بگم، یه عده آدم با هم داریم زندگی میکنیم و کل زندگیمون رو گذاشتیم توی این خونهه. اولا که این خونهه خودش یه شخصیت پیدا میکنه تو ذهن مخاطبا که این مثلا یه اسمی داره خونهه مثلا. خب این خودش خیلی بامزه است. تو از بغل اون کلی کارهای با ولاگای خفن میتونی بگیری، مرج خفن میتونی بزنی و اون کامیونیتی که درست میشه اون وسط، یه نفر ادیتوره ولی مثلا پادکستر هم هست، یه نفر مثلا ویدیوگرافره، بعد اکتیویتی های باحال داره، مثلا یه نفر اسکیت بوردش خیلی خوبه، میبینی هر کی یه المانی داره تو خودش خب که میتونه شخصیت اینو از بقیه جدا کنه. مثلا یهو بهراد مثلا رپ میکنه، آدما هر کدوم اینا رو به یه چیزی میشناسن و اینا کنار هم دیگه یهو مثلا 4-5 تا چنلن و این 4-5 تا چنل داره رشد میکنه. در نهایت مثلا یه چنل اصلی هم هست که این کانتنت هاوسه، یهو همشون دوره یه میز جمع میشن پادکست میگیرن، مهمونای باحال میاد اونجا. این ایدئال منه برای که این اتفاق بیفته. منتها ببین ممکن الان بگی خب چرا به سمتش نمیری، چون این دیگه چیزی نیست که فقط این من میشم مثلا اگه فرض کن 5 نفرن من میشم 20% قضیه. من باید 4 نفر روانی پیدا کنم که این 4 تا 100شون رو بذارن واسه این ماجرا، 100شون رو بذارن برای 20 خودشون که در کنار هم دیگه اینو بتونیم بزرگش کنیم. می‌دونی چی میگم؟ من یهو همه وسایل خونه‌مو همین الان دارم میگم حاضرم بیام بریزم اونجا. مثلا اگه فکر می‌کنیم باحال میشه یه سطل رنگ برداریم بریزیم رو مبله برای که مبله خوشگل‌تر شه تو تصویر. این مدل من قشنگ روانی کانتنت درست کردنم به شرط اینکه وقتی به اون آدما میخورم اونام اون دیوونگی رو داشته باشن. نکته جالبی داری میگی. حالا مثلا اون بردرن پال اون زمان
اومدن یه سری همخونه دخترم بهشون اضافه شد. حالا ما تو ایران یه ذره محدودیم ولی آره نه وایس حالا بگم رقیبشون کی بود؟ رقیبشون یه خونه دیگه بود که اینا یه مش پسر بودن، گیمر بودن همشون. بعد کانالاشون هم این مدلی بود. الان اسم خونه یادم نمیاد، اسم کوچیک طرف بود، آره. تهش اسم خونه بود. بعد تویچ بودن اون. بعد هم تو تویچ کار میکردم، هم روی یوتیوب کار میکردم، مسابقات میرفتن. بعد یه گیم نت تو خونه در آورده بودن، 10 نفری میشستن با هم بازی میکردن، یه کانتنت در میاد. اصلا یه چیز عجیب غریبی بود، یه تجربه عجیب غریبی بود. آره. در حدی این خارق‌العاده شد که یه سری از یوتیوبرهای کشورهای دیگه اومدن یه خونه ویلایی و یه عمارتی رو توی لس آنجلس گرفتن. 2 برادر از برزیل پا شده بودن اومده بودن، یه دختر از آسیای شرقی اومده بود، فلانی از انگلیس اومده بود و باور نکردنی اینا توی یه بازه زمانی کوتاه رشد عجیب داشتن. اصلا یه تایمی بود همه کنار هم دیگه میترکوندن دیگه. اون حالا نکته همینه، من علی عبدالو مثال زدم. چرا؟ چون اومد یه کار عجیب غریب کرد. یه پادکستی رو با برادرش رو انداخت، 2 تایی میشستن حرف میزدن. یه پادکست دیگه خودش داشت، مهمون دعوت میکرد، میشست باهاشون حرف میزد. روی کانال شخصی خودشم که ویدیوهای تک نفره داشت تولید میکرد، برادرش هم اونور یه سری برنامه‌های این مدلی داشت. یه خونه 400-500 متری 10-12 اتاقه گرفتن، هر کدومو کردن استودیوی یه کارشون. و از اونور آکادمی یوتیوبش هم که راه انداخت، یکی از اون ستاپا شده بود، همونجا از صبح تا شب هم کار میکرد هم زندگی میکرد. بعد مدل معماری خود اون خونه هم یه جوری بودش از اینایی که مثلا 3 فضای مختلف، یه استودیوشون که اصلا استودیو اصلیشون شده بود، مثلا 16 تا کارمندم هر روز پا میشدن میومدن توش. را دستم قشنگ این زندگی. اسم اون گروهشون تیم 10 بود، مال لوگان پال و اینا. و اسم اون کانتنت هاوس هم اینجا سرچ کردم، میوریک هاوس. موریک نبود. نه موریک نبود، نه یه چیز دیگه بود. گیمریه یه چیز دیگه ای بود. آره ولی آره ما نداریم و واقعا تو ایران هم نداریم. فرصتش واقعا هم. خاطرت هست مثلا پارسال بود یا پیرارسال چند تا از بچهای یوتیوبر پا شدن رفتن شمال با هم اکیپی. آره 3-4 تا ویدیو در اومد. آره. خب من اونو میگم اونو حالا ابدی کن، یعنی بکن مثلا 3-4 سال یه جا. ما چیزو داریم که وسط حرفت، ما حالا مثلا ویجیلندو داریم خب که همه بچه‌ها توی جان و اینا دارن ویدیو درست کنن. من حواسم بود اینو بگم، ولی من یه ذره اونجا کار سازمانیه میبینم، یعنی عین یه شرکتیه که آدم‌ها کار سازمانیه. آره. واقعا اون آدم‌ها دارن حقوق میگیرن. آره منظورم اینه که من یه چیز خیلی کوزی‌تر و خیلی روک بگم لشتر، یعنی یه مثلا ما وایسیم داریم فیفا بازی میکنیم رو مبله لشن نصف شب دارن فیفا اصلا یه استریم میذارن اونجا، یه چیزی که دقیقاً مثلا اون وره دیگه. ولی میگم باگ تو ایرانش اینه که خب محدودیت. آره اون طبیعیه دیگه. حالا من 2 تا نکته می‌خواستم. یکی این که ما این کامیونیتی رو شاید باورت نشه داریم، یعنی واقعا دوستای دور و برمون یه 7-8 تاشون هم در و دیوونن، یعنی ما توشون سوبراییم به اصطلاح امروز. من که هستم تو همین که از لحاظ ظاهری و از لحاظ گفتاری و فلان و اینا پتانسیل این قضیه رو دارن، همه المانا رو دارن. فقط مشکل اینه که همه درگیر زندگی خودشونن دیگه. تو چجوری باید اینا رو بکشونی، متقاعدشون کنی اول که کار زندگیتون رو بذارید کنار بیاین تو این کاره. میگم چجوری میبینمش. این فیلم‌ها رو بک‌گراند داشته باشن، بک‌گراند اینترتینمنت. ببین لزوما نه، بعضیا رو میفهمی این کارن. خب آره یه سریاشون رو میدونی، بعضیا رو میدونی این میاد. مثلا من عرفان دوستمون این میگیره، یعنی این اصلا نه تو مدیا بوده نه اصلا کارش ربط داره، نه این میاد میشینه جلو تصویر، ما خودمون جر میخوریم. مخاطباج بعضیا دارن اون آنه رو دارن. خب حالا من اصلا میخواستم اینو بگم، الان بگم کلی فیلم میاد تو ذهنت. این فیلم‌ها رو دیدی که یکی میاد میگه که من یه پولی پیدا کردم یا یه چمدونی پیدا کردم، مثلا یه چمچه تعریف فلان و اینا، زنگ میزنه به مثلا به دوستش، اون پشت مثلا تایپیسته مثلا یه جا نشسته، مثلا حالش مثلا خوب نیست فلان، اون یکی مثلا داره تو منشی دکتر اجا کار میکنه، اینا میگه آقا میگه الان اوکیه، من یعنی برم بزنم تو گوش رئیسم دیگه از اینجا میگه آره برو شمشو پیدا کردم. این یه دیوونگی اینجوری میخواد که یارو یهو اون روز بزنه زیر میزش بگه آقا بسم الله برو بریم. من اصلا دیگه نمیدونم چی میشه الان تو این وضعیت که خیلی آره میدونم، من دارم ایست فانتزی فیلمو مثال زدم که بگم خیلی فانتزیه، ولی چون اولیه میترکه بدون شک. حالا ما ایدهشو گفتیم الان 5 نفر میرن درست با هم میترکه دیگه، ولی اشکال نداره.
صحبت از ایمان شد. ایمان خودشون یه پادکست 4 نفره داشتن دیگه، ایمان دستباغی. بله. قبل از کومان. آفرین. چیز خودکست. الان دارن بچه‌ها ادامه میدن، فقط ایمان نیست. خب همین رو دارم میگم دیگه. تو ممکنه اصلا از توشین انقدر و اصلا فکر میکنم آشنایی جدیشون با کوروش سر تو آسانسور هم دیگر رو میبینن. اون قصه رو کاری ندارم. اوج رفاقته وقتی که مهمون خودکست شد اومد خودکست و ترکید اصلا خودکست. یه تو تصور کن وقتی همچین فرصتی هست. و از اون فکر کن مثلا چون جنس کانتنت سرگرم کننده است، تو هر کانتنتی که بتونی مخاطب رو باهاش سرگرم کنی اضافه کنی بهش، سبد محصولت داره پرتر میشه دیگه. بله. میتونی نگهش داری. من حالا تو صحبتتون چند تا ایده هم به ذهنم رسید برای اینکه کارهایی که میخواید بکنید هم ارتباط عمیق‌تر با کامیونیتیتون میشه، هم درآمدزایی اتفاق میفته. تو مثلا عشق فیلمی، عشق موزیکی، کامیونیتی رو جمع کنید، برید از این سالن‌های خصوصی بگیرید، با هم بشینید فیلم ببینید، بعدش بشینید گپ بزنید. ببین یه ذره من تو ایران حالا واسه اون اتفاقی هم که برام افتاده توی چی میگن صدا کردن این قضیه مشکل دارم. من بالاخره یه جا باید بگم این اتفاق داره میفته دیگه، یا اینکه باید دونه دونه برم رندوم با آدما تکس بدم 30 نفر رو از کامیونیتی بیارم، یا باید یه جا بگی. اگه یه جا بگی خب یه مجوز طوری میخواد، همینجوری رندوم من یهو نمیتونم مثلا میروی ایونت میسازی، تعداد بلیت مشخص میکنی، بلیتو میخرن، آدرس هم نمیذاری، صرفا هر کسی که خریداری کرده باید بیاد. شاید بتونیم توی حالتی که میگم شدنی باشه و باحال باشه. ایونت. من خاطرم هست اون تجربه‌ای که تو اصفهان برای تو اتفاق افتاد، به خاطر این بودش که آقا استوری گذاشتی، فرخان عمومی شده، این خیلی فرق داره تا تو ایونت داری. خودش هم انتظارش نداشتن آدم بیاد. بعد خودتون هم درگیر نمی‌کنی، یه ایونت منیجر میذاری اون کار 0 تا 100 برنامه‌ریزی و اجرا و بلیت فروشی و هماهنگی و همه کارا رو انجام میده. یا مثلا یه تجربه‌ای که تو ایران نیست، مثلا تو که باز دوباره موزیک رو دوست داری، های فای بار. نمیدونم دیدی یا نه. آدما میرن توی بار میشینن، موزیک با هم گوش میدن. حالا اونجا بارش که هست فقط موضوع های فایشه. اینم میتونه تجربه جالب باشه دیگه. در قالب عقاید دو دلقک یعنی داریم. آره کامیونیتی خودتو حالا میبری، چون یه برنامه‌ای هستش که در مورد تئاتر توش صحبت میکنی، در مورد موزیک صحبت میکنی، در مورد فلان اتفاق روزمره صحبت میکنی. ایونتای کوچولو میشه 10 15 20 50 نفره اینطوری میتونی برگزار کنی. چه ایده خوبیه. اصلا ما اینقدر راجع به تئاتر صحبت میکنیم، من یکی از واقعا آرزو بگیم دیگه، حالا آرزو کلمه بزرگیه، ولی یکی از واقعا آرزوها خواسته‌ام اینه که یهو ما یه تئاتری که داریم میگیم و مثلا فرض کن گنجایش اون سالونه چقدره، همشون بیننده‌های عقاید دو دلقک باشن، خب و واقعا هم خب اون تئاتر باحالیه دیگه، بریم بشینیم اون تئاتر رو ببینیم. حالا یا از قبل با تهیه کننده تئاتر هماهنگ بکنیم و یه چیزی بگیم آقا کل این سالن میشن کامیونیتی ما. اصلا برای شما سانس ویژه در نظر بگیرید. این خیلی خارج از روتینش. الان که با هم صحبت میکنیم بچهای رخیان بازنده ها رو اجرا، من اتفاقا با بهزاد صحبت کردم قرار شد تا برم حتما. خب اونا 2-3 تا سانس ویژه اعلام کردن فقط برای شنونده رخکن. خب خیلی باحاله. چجوری میفهمن کی شنونده است؟ اجرای فوق العاده گذاشته بودن بچهای رخکن، فقط مخاطبای رخکن اعلامشون از اون زاویه بودش. اونجا فقط اعلام کرده بودن. روی مسیرهای معمولشون نبود. آره خیلی راحت میتونی این کارو بکنی. خیلی کلابریشن جالبی هم هستش دیگه. تو فکر کن مثلا شنبه‌ها که تا تعطیله بگید که آقا بیاید اجرا، اصلا ته کلابریشن دیگه. تو با تئاتر وقتی کلاب کنین دیگه داداش، کلاب با چیزی که دوست داری خیلی کیف میده، خیلی حاله، اصلا یه جنس دیگه ایه. یه اتفاق دیگه ای هم که حالا به نظر من میتونه جذاب باشه، خود درگیر کردن مخاطباست. همون لایو آدینس، جدا از لایو آدینس ورداری مثلا به عنوان مهمون بیاری، یه سری اپیزودا صرفا با مخاطب داشته باشی. ببین ما مثلا اینا همه چیزایی که ما یه آزمون خطای ملوی تو پلنت هم داشتیم سرش. ببین از بیرون اگه بخوای رندوم یه نفر رو بیاری نمیدونی اصلا قراره چه اتفاقی بیفته. مثلا طرف با خودش شاید فکر کنه که حرفی که داره میزنه خیلی جذابه برای پادکست. برای من پیش میاد دیگه، من میگم آقا من یه سری از این چیلینایی که دارم میگیرم اگه فکر می‌کنین داستان باحالی دارین به من بگی. اون طرف میاد مثلا 6 خط مینویسه داستانه از نظر خودش باحاله، منم میفهمم داره چی میگه،
ولی داستانی نیست که 40,000 نفر بخوان بشنون. ببین فرمتشو باید پیدا کنی دیگه. ما سر پلنت سوشال این داستانو داشتیم. مثلا ما یه بار یکی از دوستامون کیمیا یا از توی جمعیت همونجا که بود یه کامنتی داد که کامنت خیلی کامنت عجیبی بود. دوباره بگم مثلا میریم تو اون بحث. یه کامنت خیلی عجیبی داد که همم هیتش کردن. بعد من گفتم کیمیا اگه میخوای بیا یه اپیزود توی پلنت راجع به این صحبت کنیم. اون از یه بک‌گراندی میومد و میدونستیم مخاطب و دوستان ازش اومد و یه ذره بهتر کرد، یه ذره شوز برد اون داستانو. اینجوری میشه. ولی اینکه رندوم به بچه‌ها بگیم یه نفر که دوست داره بیاد، خب مثلا فکر کن 1000 نفر یا میگن می‌خوایم بیایم، حالا بیا و پیدا کن که کدوم مناسب تره. حالا گست شناخته شده به نظرت چه کمکی میکنه به برنامه؟ چون این بحثو بین خودمون داریم، هنوز نمیدونیم می‌خوایم انجام بدیم یا نه. البته فکر کنم الان انجام دادیم که این داره میاد. حالا یه کلابیه با یه گستی تو فضای خودمون، ولی مثلا آرتیست آوردن به نظرت کمک میکنه به وایب برنامه؟ اگه کنجکاوی داشته باشی داره. این مثلا به نظرم یکی از اختلاف نظرامون هست، چون مهمونایی که شما تو پلنت میوردی در نیومده بود. دید من البته مهمونا هم خدای گسلیس قوی بود، یعنی همه آدمای مصرف تو دوره خودشون. ببین الان واقعا حضور ذهن ندارم، یعنی 3-4 تا میان تو ذهنم، ولی چرا بعضی از برنامه اونا بود که واقعا بهمون حال بده. ولی کوروش فکر کنم بد نبود. کوروش خوب بود. حالا یه سری از مهمونا بودن که واقعا به خودمون خیلی، مثلا کینگ رام واقعا یکی از اپیزودهای مورد علاقه منه که سوشالم بود. خب واقعا دیگه کینگ رام نه به خاطر اون پلنت سوشال و اون جوی که بود و تهران قدیم و اینا. حالا می‌خواستم اینو بگم، ببین عقاید دو دلقک به خاطر این وایبی که این دوتا دارن ایجاد میکنن تو برنامه و دارن انگار در مورد انگاری توی مثلا غاری وایسادن دارن راجع به بیرون اون غار نظر میدن، آوردن یک نفر دیگه و نشوندنش اینجا تو ذهن من یه ذره توجیه نداره. من میگم میتونیم این کارو بکنیم ولی تحت لیبل این برنامه نباشه. یه پادکست پاشا و بهراد با فلانی، من این مدلی میبینم. من یه جوری دیگه هم حتی میبینمشو. اشاره کردم گفتم باید ببینید کنجکاویات هر دوتونا چجوری میشه نسبت به اون مهمون. چون شما وقتی با هم دارید صحبت میکنید در مورد مسائل روزمره‌تون صحبت میکنید، مهمون که میارید که نمیتونید در مورد مسائل اون صحبت کنید. آره. بعد دیگه عقاید نمیشه، میشه مثلا یه جورایی بیوگرافی اون یا برنامه‌های اون. اگه یه پارتی از برنامه رو بگیره به نظر من مثلا ایده خودم راجبش اینه که حالا بیشتر من رو آرتیست مانور میدم دیگه. آرتیستی که میخواد یک مثلا پروژه‌ای رو ریلیز بکنه، توی پروسه رول اوت کردن اون پروژه است، یعنی پروموشنشه در واقع، و ما میاریمش راجع به پروژهش باهاش صحبت میکنیم فلان بیسار اینا. این مثلا میشه 10 دقیقه 20 دقیقه از برنامه. قبلش حرف داریم بعدش هم حرف داریم. آرتیست تو اون 20 دقیقه میکشی. ببین آرتیست رو برداشتی بوک کردی آوردی 10 دقیقه میخوای باهاش بشینی حرف بزنی، نیم ساعت نمیدونم یه پارتی هست 3 ساعت نشستی صحبت که 10 دقیقه شو میخوای استفاده کنی، حیفه. بعد یه تایمی هم یارو دیگه نمیاد. آره یعنی اصلا اگه آرتیست از یه لولی اون برتر باشه میگه مگه من مسخره تو هم بیام بعد 10 دقیقه بیام بعدم تو بشینی حرف خودتو بزنی. خب اون اپیزود میتونه طولانی تر بشه، مثلا اپیزود 2 ساعته باشه. من بیشتر موافق اون چیزی هم که پاشا گفت، یه کانتنت جدا، 2 تا میزبان، حالا یه روی کرده دیگه. این آخه اثر وسواسه. من میدونم این مشکلشه. میگه ما یه بیم بگ سوم اونجا بذاریم تو تصویر زشت میشه. به همین اساس محتوایی داشت میگه. نه بابا اصلا تصویری نه اینو که شوخی میکنم، ولی آره ایده کلابی که داریم میکنیم فکر کنم یادت رفته قراره چند تا بیم بگ بذاری. هنوزم درگیر اینی که بیم بگا رو کجا بذارید. خب باشه چند تا قراره که بذاری. نه 4 تا احتمالاً تو این، ولی نه 4 تا مهمون یه نه 2 نفر بمونه. یه لحظه عجب خوابی بشه. نه ما انقدر میگه بیم بگا رو کجا بگم آقا بذار ما ببندیم کار 2 طبقه بذاری. نه اصلا بشینشون رو پای من. بحث من اصلا فرمش نبود واقعا. بحث من بیشتر این بودش که اون آدمه نمیگنجه تو عقاید، کلمه نمیخوره به برنامه. میشه میگم عقاید 2 دلقک به نظر من نگرش داری، یعنی مهمون نه. ولی همچنان موافقم که مثلا اون هفته عقاید 2 دلقک داره میاد، پریروزش یا پس فرداش یه برنامه یه پادکست با فلانی داره میاد، اصلا این ربطی به اونم نداره. آره اینو من اوکی ام. اون مثالی هم که زدم مخاطبو درگیر کردن، الان مثلا کوروش و ایمان خیلی خوب دارن این کارو انجام میدن سر اون المپیک. نه پیغامایی که مخاطب براشون میفرسته رو آخر هر اپیزود شروع میکنن میخونن. آره. در موردش حرف میزنن. یه موضوع اوریجینالیتی هم ما داریم. من یه سری از این ایده ها رو میدم. من پادکست‌های خارجی زیاد دنبال میکنم، مخصوصا تو فضای هیپ هاپ که مثلا علاقه اصلیمه. این کارا رو میکنن تو اونام. خب موضوع اوریجینالیتی پیش میاد. من به پاشا میگم خب مثلا اینا که دارن ایمانو کوروش این کار میکنن. بکن آقا. خب همین این موضوع رو داریم. معمول همه کس داره میکنه.
آره کجا کپی میشه، کجا اوکی میشه. بابا تو که مدل من میدونی، اصلا من تئوری everything is remix و is a remix رو دنبال میکنم. اصلا به این که یه چیزی رو داریم که خیلی یونیکه و فقط مال اصلا باور ندارم. اصلا نداریم. آره اصلا نداریم. به نظر من اگه فکر میکنی کار میکنه باعث نزدیک شدن میشه. یه سری باعث نزدیک شدن تو به مخاطبت میشه، باید انجام بدی. آره من حتی تو فکرم بود مثلا یه دغدغه جدی رو یارو با همون مطرح بکنه، بعد ما بشینیم راجع به اون دغدغه جدی صحبت بکنیم. حالا دوتا دلغکن دارن به ادوایس میدن، یه جای حرفشون درسته، طلاق است دیگه، نمونهش همین طلاق است. آره مثلا جدی بشینیم با بچهای طلاق صحبت کنیم که ما به عنوان دوتا تک فرزند چجوری با این قضیه این خیلی موضوع اوکیه. تو هم تک فرزندی؟ منم تک فرزند. ایشون البته الان یه سال مدعی تک فرزند نیست. تک فرزند. آره من برادرش هم دیدم. شناسنامه‌ای آخه شناسنامه‌ای باید حساب باشه در واقع از اصلا مادرم. بزرگ شده باشی باش. خب بزرگ نشدم باش. همون دیگه. اصلا نمیدونستا پارسال. یا میدونستی پارسال ریویل کردی؟ نه میدونستم. خب یادش رفته بود. ببین این یعنی تک فرزند. آره خیلی بامزه بودین. بریم سمت جنبندی. برو بریم. دمتون گرم. مسئله بود دارم ببینم یه برنامه گفتگو محور، یه پادکستی که 2 تا میزبان داره، تجربه میزباناش به چه صورته، مخصوصا وقتی توی ژانر سرگرمی محسوب میشه. توی که حالا یه میزبان نوپا بودی چه تجربه‌ای داشتی؟ خروجیه برای چی بوده؟ شغلت یه چیز دیگه است، اومدی وارد فضای تولید محتوا شدی، از چه جنسه چیزایی که داری تجربه میکنی؟ تو به عنوان یه آدمی که قبلا تجربه پلنت هم داشتی، الان دوباره مشابه اون رو تو عقاید داری تکرار میکنی، چه دریافتایی داری، چه درکیو داری؟ از اونور توی تجربه قبلی چه اتفاقات شخصی برات افتاده؟ بعد 80 اپیزود پاشا از کجا به کجا رسیده؟ دغدغه‌ات برام ببینم اتفاقی که داره میفته از چه جنسه. آیا ما شاهد برنامه‌ریزیم، کارگردانی داره میشه، سناریو براش نوشته میشه، یا نه 2 تا آدم همون چیزی که هستن رو مقابل هم دارن میشینن حفظ میکنن، صرفا دکمه ریکورد دوربین داره خورده میشه. در مورد این صحبت کردیم که اگه بخواید برید سمت توسعه کار چه چیزهایی رو ممکنه پیش روتون داشته باشید، چه مدلی میتونید درآمدزایی رو از این برنامه استارت بزنید، بزرگترش کنید. در مورد ظرفیتی که وجود داره صحبت به میون اومد. فکر میکنید چیزی هست در مورد خود برنامه یا خارج از برنامه که در موردش صحبت نکردیم ولی دوست دارید گپ بزنیم در موردش؟ فقط یه موضوعی که ذهن من رو درگیر میکنه اینه که بعدش چی. مثلا داشتیم راجع به یوتیوبرهای موفق و اون کمپا و فلان و اینا صحبت میکردیم، بعدش ترانزیشن کردن به چه کاری اگر بخوایم توی فضای کانتنت بمونیم. یکی هم که من فکر میکنم ما ترکیبمون ترکیب خیلی یونیکیه. یعنی الان مثلا کسایی که میخوان یه پادکستی رو شروع بکنن با هم دیگه احتمالاً یا هر دو شناخته نشده هستن یا هر دو یک مقداری شناخته شده هستن و تجربه محتوا دارن. ما یکیمون هست یکیمون نیست. این یه ترکیب یونیکیه که از توش چیز عجیبی در اومده که داریم بیشتر go with the flow میکنیم دیگه. یعنی همینجوری که میره جلو ایده ها میاد و با هم دیگه مطرح میکنیم و میبریمش جلو. در جواب سوالت که آیا برنامه‌ریزی شده هست یا نه، خیلی یه بخش کمیش برنامه‌ریزی شده است. ولی میخوام بدونم بعدش برای خودم جالبه که جلوتر برس اپیزود 100 بشه به قول پاشا، بعدش چه اتفاقی میفته. حالا چون تو گفتی نمیدونم اصلا ممکنه 100 تا بشه یا نه، تو نقطه پایانش رو کجا داری میبینی؟ انقدر زندگی غیر قابل پیش بینیه، جدی حالا شعاری اینا حرف بزنم، ولی مثلا تو که نمیدونی اصلا مسیر زندگیمون چه اتفاقی براش میفته. یا میبینی مثلا یه پذیرش عجیب غریب از یه کشور عجیب برای به اراد میاد، یا من یهو مسیر زندگیم عوض میشه، یا اصلا من میگم نمیدونم 100 تا شاید اصلا 400 تا باشه. یعنی اصلا نمیدونیم، هیچ چی راجعش نمیدونیم. برای همین چون پایان نداره و به قول تو الان داریم با همین مسیری که داره میریم جلو، به نظرمون الان باحاله، الان داره بهمون حال میده، الان براش ذوق داریم و الان دوست داریم که باگاشو بگیریم، خوشگلش کنیم، تر و تمیزش کنیم و این مسیریه که الان انگیزه رو توش داریم میبینیم. و فکر کنم اگه یه روزی هم به این نتیجه برسیم که داره برامون مونوتون و تکراری میشه، یا باید مثلا یه بریک بدیم بین فصل 1 و 2 که یه نفسی بگیریم بیایم، یا باید همونو سویش کنیم روی یه سری کارهای دیگه که احساس کنیم حالمون رو داره بهتر میکنه. فعلا این اتفاق نیفتاده و امیدوارم اصلا فعلا نیفته. ما تو صحبتمون در مورد مثلا جورگن صحبت کردیم، اونم با این پسری که پشت دوربین وای میسه سویچ میکنه،
13 سال دارن این کار انجام میدن. خیلی بالای 2500 اپیزود. من 13 ساعت نمیتونم پاشا رو تمام کنم جدی. آره برای همین هفته 2 سری 3 سری با بعد سری میرم بعدش اینه که اینم با هم میاد احتمالاً اونجا. آره خلاصه که یه چیزی هم که آخرش بگم که همون دیگه راجع به پلنت و این که یه ذره حالا شاید قرار نیست اصلا خیلی محتوایی از سمت من فرق کنه، من که همون پاشام همون زندگیم، ولی جنسش و رنگ و لعابی که بهش اضافه شده یه ذره متفاوته. فکر کنم به اندازه کافی صحبت کردیم دیگه، فقط گفتم دوباره تاکید کنم چون این کامنت میاد بعضی موقع. آدما فرق دارن، کیمستری فرق داره، قشنگ جنس گفتگو هم متفاوت شده. حالا من و تو با هم دیگه نشستیم صحبت کردیم، راجع به کانتنت هم صحبت کردیم و اینا. حالا به اراد اومده اصلا اگر تو هم نمی اومدی یا اگه 2 نفر دیگه هم می اومدن، من قطعا دوباره همون اتفاق همون برنامه‌ای که با تو نمی افتاد که عوض میشه همه چی. آره 100%. 2 تا سوال اضافه ترم بپرسم اکسترا. آره اینجاشو پول بدم میخوام بگم پریمیوم فقط. بونس بفرست برای فنای. قصبت کوزی کورنر نمیدین چیه؟ نه. کوزی کورنر به موقعیتی که آدم توش خلاق ترین نسخه خودش رو تجربه میکنه میگه. برای همین اسمشو کوزی کورنر گذاشتیم. یعنی یه اصطلاح رایجیه توی این فضا. ما داریم کوینش میکنیم برای خودمون. خب من اینو نمیدونستم اصلا، همیشه دغدغه‌م این بود چون توی این 21 سال که کار خلاقه دارم میکنم با آدم‌ها توی حوزه خلاقه، از بچه‌هایی که کار تئاتر و فیلم کوتاه و سینمایی و سریال انجام میدادن بگیر تا بچه‌هایی که توی فضای تبلیغات بودن، صدا، موزیک، 1000 جور آدم خلاق دور و برم بوده. متوجه شده بودم که هر کدوم اینها برای خودشون مدل خلاقشون و موقعیتی که توش خلاقیت سارت میخوره و به اوج میرسه متفاوته. حتی متوجه شده بودم تو بازه زمانی هم این تغییر میکنه. آره. این خیلی نکته جذابیه. هیچ چیزی رو نداشتیم صدا کنیم. اواخر دهه 80 شروع کرده بودم بهش میگفتم کوزی کورنر. بعدها فکر کنم سال 2019 بود، تو یه کتابم نویسندش یه آقاییه که صرفا فقط در مورد خلاقیت کتاب مینویسه. معروف‌ترین کتابش هنرمندانه به دزده که در مورد اینکه ایده ها رو چطوری شکار کنی بدزدی توش صحبت کرده بود. تو اون کتاب اومده بود نقل قول کرده بود در یه نویسنده قرن 19 که میگفت تو باید یه فضای فیزیکی رو درست کنی با همون تعریفی که دارم میگم که تو توش خلاق ترین ورژن خودت بشی. اسمش رو بلیس استیشن گذاشته بود. این مدل رو خدایی کوزی کورنر خیلی قشنگ باحال‌تره. آره بابا. یه حس لش بودن انگار رو مبل افتادی برای خودت داری حال می‌کنی. دقیقاً حس همونه. چه رو وسی ریلکس. واقعا هم کوزی بود. جات کوزی بود. من کوزی کورنرم همین مبله که همه جا دیدیدش توی این چیزا، ویدیوهایی که با پاشا میگیریم مبله که روش میافتیم اونجاست کوزی کورنرم. تو کوزی کورنرت کجاست؟ من اون سری گفتم بهت. ولی عوض نشده؟ اون که هست، نه همون که هست واقعا، ولی الان بیشتر شاید پشت همون میزه که دارم ادیت میکنم، سر ادیت یه فایلی باز میشه و اینا. اگه این پدس سگ بذاره حواسم پرت کنه. سوال آخرم بپرسی و جمعش کنی. برو. تا حالا عاشق شد؟ تا حالا عاشق هم شدی؟ شما دوتا با هم دیگه دوست پسرین؟ این گفتگو رو دوست دارید به کی تقدیم کنید؟ تو از من حرفه‌ای تری. من الان یه چیزی میگم دوباره داستان جفتتون ما بگید. خب باش، بذار اول استاد بگه بعد من یه ذره فکر کنم. من اینو دوست دارم به یه مثلا پسر یا دختره، نه یادم اومد به پسر تقدیم می‌کنم، یه دختری اینو تقدیم بکنم که قراره بیاد و پادکست رو یه ذره تغییر بده. از اونجایی که ما پادکستر دختر نداریم، پادکست نگم نداریم، داریم ولی خیلی کم، مثل رپر دختره هست ولی باید کلی فکر کنی. امیدوارم یکی پیدا بشه بیاد که اسمش جزء تاپ 5 باشه. میدونم میا پادکست داره، اینا رو میدونم همه چیو، ولی منظورم یک نفر جدید با یک اسم جدید و با یک محتوای جدیده که بیاد و یه انقلابی توی پادکسترهای دختر ایجاد کنه. کافر. مال من یه ذره ممکنه کرینج و کلیشه‌ای به نظر برسه، ولی میگم چون خودم تجربهش کردم. اون بچه یا نوجوانی که داره یه کار خلاقانه میکنه، مثلا موزیک، مثلا فیلم، مثلا هر چیزی، و دور و بریاش مسخرهش میکنن و احساس میکنه که به اندازه کافی خوب نیست که توی اون فیلد موفق بشه،
منم دیگه، من رپ میکردم، همه مسخرم میکردن، حالا اینجا. بچه‌ها دمتون گرم. دمتون گرم. مرسی. عشقی. خیلی حالت. چکرم. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برایش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کمک کنید جامعه مخاطب کوزی کورنر رشد کنه تا بتونیم سراغ مهمونهای غیر فارسی زبان بریم. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.